من عاشق این تابلو آن ایرم. هر موقع که روشن میشه تو تمام تمرکزت دیگه دوربین نگاه کردن به اون فرده و اینکه تو اون زمانی که داری اون میزانسن اون طراحی کردی بعد یه مسیر پروازی رو بری. به کورنر سیاوش صفاریان پور خوش اومدید. خرس قطبی فوک میخوره، فوک ماهی میخوره و ماهی جلبک میخوره. امروز سیاوش به کوزی کورنر اومدید تا با هم در مورد فعالیتایی که داره انجام میده گپ بزنیم. اون چیزی که در واقع بعد از این به کمک انسان میاد سرگرمیه. ببینیم دنیای پادکست براش چه چیزی داره. دیگه بابت تصویر تلویزیون با من عکس نمیگیرن. فضای برنامه سازی توی رسانه‌های اصلی و جمعی چطور بوده؟ بیرحمانه است. رسانه مستقل داشتن چه چیزهایی بهش اضافه کرده؟ دکمه انتشار زیر دستم بود. توی تولید محتوا و برنامه سازی دغدغش چیه؟ در واقع من دارم تفکرمو تکثیر میکنم. توی گفتگویی که با هم داشتیم در مورد مسائل جالبی صحبت کردیم. در مورد ترس از مرگ. ما هی پیوسته سعی میکنیم فراموش بکنیم که میمیریم، ولی ما میمیریم. در مورد کوزی کورنرش با هم صحبت کردیم. من اصلا همچین فرصتی کنار گذاشته بودم. چرا من این کار کردم؟ 40 سال. اگه فکر میکنید این موضوعات براتون جذاب و جالب خواهد بود، با من و سیاوش صفاریان پور همراه باشید. اگه بدونیم چرخه زیستی وجود داره، من با محیط زیست رفتار بهتری ایجاد میکنم. یعنی میگم که من به عنوان نویز نباید باشم در طبیعت. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآوری میکنم که هدف کوزی کورنر در یک بازه 5 ساله تبدیل شدن به یه پادکست بین‌المللیه. 1 سالش گذشت. کمکمون کنید تا دامنه مخاطبمون گسترده تر بشه، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر بشه، تا بتونیم از مهمونهای غیر فارسی زبان دعوت کنی تا به کوزی کورنر بیان و در مورد مسائل مختلف از جمله خلاقیت باشون گپ بزنیم. بریم ببینیم با سیاوش در مورد چه چیزایی گپ زنیم. چطوری سیاوش؟ خوبی حسین؟ مرسی. ممنونم که به کوزی کورنر اومدی. باعث افتخارمه. اصلی ترین موضوعی که تو ذهنم بود باهات در مورد صحبت کنم. خدا به خیر بگذرونه. نه خیالت راحت، چیزی نیست. تو گفتگو کننده خیلی خوبی هستی. من کوزی کورنر رو میبینم. یکی از مسائلی که توی پادکست ها و ویدیوکست هستش اینه که گفتگوی درست شکل نمیگیره. یه دلیل اصلیش هم اینه که افرادی که گفتگو میکنن مطالعه‌ای روی فرد مصاحبه شونده ندارن و تو خیلی باحالی. قربونت، لطف داری، ممنون. خوشحالم که از تو این کامنتو دارم میشنوم. ارادت. اصلی ترین موضوع بر من اینه که یه آدم 20 و چند سال مخاطب میلیونی داره و بعد انتخاب میکنه از اون پلتفرمی که داشته توش برنامه سازی میکرده فاصله بگیره، دیگه اون کار انجام نده. چی تجربه کردی؟ من انتخاب نکردم. من سعی کردم منعطف باشم نسبت به وضعیت و شرایطی که به وجود اومده. درست میگید، مخاطب رادیو تلویزیون همیشه مخاطبای میلیونی هن، چون تخمینی که زده میشه، آماری که وجود داره و اینها، ما 80 میلیون نفر 90 میلیون نفر در واقع ایران هستیم و حالا ایرانیای خارج از کشور رو بذاریم کنار، دست کم هر کانال تلویزیون بعد 1 میلیون مخاطب داشته باشه. 1 میلیون مخاطبی که انتخاب نکردن، یا رو سرچ تلویزیون هستن یا به هر دلیلی دارن تلویزیونشون روشنه. من اسم این رو مخاطب فعال نمیگذارم، من اسمش میذارم مخاطبی که خیلی محترمه، خیلی باید تلاش بکنیم که توجهش رو به خودمون جلب بکنیم. ولی دنیای پادکست و ویدیوکست حسن بزرگش اینه که تو یک گوشه دنجی داری، انگار یک گوشه مال خودته، شبیه شبکه‌های اجتماعیته، مثلا نمیدونم اینستاگرامته، یه خورده وسیع‌تر. به خاطر همین من خیلی راحت اسم رسانه نمیگذارم روی در واقع پادکست و ویدیوکست. رسانه است. رسانه بیشتر برای من سوشال مدیاست، یعنی شبکه اجتماعیه. چرا؟ به خاطر اینکه ما توی رادیو تلویزیون صرفاً سند میکنیم، ارسال میکنیم. درسته که میگن لطفاً تلفن بزنید به نمیدونم شماره فلان، یا نامه بفرستید یا ایمیل بزنید و این حرفا، ولی اصل ماجرایی که داره اتفاق میفته، مس مدیا یا رسانه‌های پر مخاطب یا رسانه‌های وسیع مخاطب، در واقع کار اصلشون اینه که ارسال بکنن، خیلی منتظر بازگشتش نیستن. به همین دلیل هم شاید خیلی شروع نمی‌کنن به اینکه یه شکلی باشن که مخاطب انتخابشون بکنه.
چون همیشه یه پاور قوی هست که فرستنده‌ای که وسیع و در دسترس و ارزون بدون پول داره، مجانی در واقع داره به مخاطب محتوا میده. توی پادکست شما باید انتخاب بشین. توی پادکست شما باید دنبالتون بکنن و باهاتون باقی بمونن. شبیه سوشال مدیا، یعنی مثل اینستاگرام میمونه. کامنت آدما میدن. کامنتی هم که میدن خیلی برهنه است. هیچ در واقع پوششی نداره. خیلی صریحه. حتی گاهی اوقات خیلی در واقع بیرحمانه است. من فکر کنم خودت هم باهاش مواجه شدی دیگه، کمابیش، که یه دفعه بابت یک محتوایی که کلی براش کار کردی، زحمت کشیدی، وقت گذاشتی، یه دفعه یکی میاد میگه که این چه آشغالیه، وقت ما رو گرفتی. اشکال نداره، من همه اینا رو، یعنی این جزء در واقع دموکراتیک بودن فضای پادکست و ویدیوکسته. بخاطر من شبیه سوشال مدیا میبینمش تا رسانه یک سویه. میدونم که اونم باز رسانه است، یعنی باز همه اینا رو میتونیم در قالب رسانه قرار بدیم، حتی در واقع اینستاگرام هم رسانه است، ولی رسانه به اون شکل در واقع معنای کلاسیکش نیستش. تو که حالا برنامه‌سازی تلویزیونی و رادیویی تجربه کردی، این سمت هم که حالا برنامه‌سازی مستقل محسوب میشه رو داشتی، تفاوت اینا از چه جنسه؟ تأثیر مخاطب روی تو زمانی که اونجا بودی با امروز چجوریه؟ سفارشه، مسئله سر سفارشه. شما در هر حالت وقتی که با یه رسانه جریان اصلی دارید کار میکنید، مطابق با در واقع سفارش اصلی کار میکنید، یعنی یک سفارش دهنده دارین، شما پیمانکارین به نوعی، و درسته که طراحی برنامه رو انجام میدید ولی بر اساس یک سفارشی اتفاق افتاده. مثلا برنامه تلویزیونی اتفاق که قبل از در واقع پاندمی ما داشتیم کار میکردیم، به نظرم یه برنامه فوق‌العاده خوب بود. سفارش این بود که اگه برنامه در واقع عصر جدید هست که آدما میان کارهای عجیب و غریب انجام میدن، کاری که به ساختار رفتاری بیرونی بستگی داره، یه کاری باید بکنه، مثلا بالانسی بزنه، یه کاری بکنه. یه برنامه خواهرخوانده نیاز داره که بیاد در واقع راجع به آدم‌هایی باشه که اسمارت هستند، اون تالنت هایی که توی بخش در واقع نرم افزاری بیشتر شاید هستن، توی اون سرشون، توی اون کاری که دارن انجام میدن. اون برنامه سفارشی بودش که ما گرفتیم، حالا در واقع اون سفارش رو تبدیل کردیم به یه برنامه. اونجا اینطوری فرایندش رخ میده که یک سفارش دهنده از بالایی وجود داره که رسانه اصلیه و شما برنامه مدل نیست که خود شما مثلا پروپوزال ببری پیشنهاد بدی. خیلی وقتا چرا شما بر اساس اون نیازه، ولی نهایتا باید شما پایبند سیاست‌های کلی باشید که اون رسانه داره. فرق نداره BBC یا نشنال جغرافیک یا در واقع مثلا کانال 4 تلویزیون ایرانه یا ایران اینترنشنال. کسی که میره اونجا به هر حال باید با سیاست‌های کلی که اونجا وجود داره خودشو همراه بکنه. و توی پادکست و ویدیوکست شما خودتون انتخاب میکنید که چه کار باید انجام بدین، طراحی بکنید، مخاطب سازی بکنید و نهایتا منتشر کنید محصولتون رو. جالبه. خودت کدومو الان میپسندی؟ چند وقت پیش با یکی از مستندسازای تلویزیون صحبت میکردم و داشتیم راجع به پادکست و دنیای پادکست انقدر با شور و شوق صحبت میکردم. گفتش که فکر میکنم اگه الان انتخاب بخوای بکنی، هم الان روز اول کارت باشه بخوای انتخاب بکنی، الان پادکست رو انتخاب میکنی. فکر میکنم که همینطوره، به خاطر اینکه من فکر میکنم که آزادی عمل بیشتری داری. آزادی عمل هم هست، ولی یک سمت دیگه ماجرا اینه که شما میدونی که مخاطب انتخابت باید بکنه، مخاطب تصادفی خیلی کم داری. من میدونم که مثلا یوتیوب یا مثلا کست باکس یا این پلتفرم ها اونها هم پیشنهاد ما رو میدن به مخاطب، ولی اصل ماجرا اینه که تو اگه حرفی برای گفتن داشته باشی، اگه کیفیتت مناسب باشه، اگر ساختارهای برنامه‌سازی رعایت کنی، آدما دهن به دهن تو رو معرفی میکنن و تو شناخته میشی و کارتو میپسندن. ببین نگاه کن حسین، من سالها فیدبک از مردم گرفتم در جامعه به خاطر اینکه در تلویزیون هستن، اومدن عکس میگیریم با هم دیگه، میگن مثلا نمیدونم فلان برنامه فلان اثر رو در ما گذاشته و این حرفا. اینا حظای بی‌نظیریه که آدم لذت میبره دیگه، کیف میکنه. نوع شناخته شدن منم به واسطه اینه که میان میگن که یه موضوع علمیه، نمیان بگن که مثلا تو فلان سریال بازی کردی. این فرق داره یه خورده با آدمایی که میشناسنشون رو بهشون ریاکشنشون میدن. ولی وقتی که توی فرودگاه بین‌المللی یکی از در واقع عزیزانم داشت میرفت
بعد دیدم که تعداد زیادی آدم دارن میان از جوونا عکس میگیرن، میگن که مثلا ما عصر حجر رو گوش میکنیم، داریم میریم اینم با خودمون میبریم. بعد دارن کوچ میکنن، خداحافظ آفریقا رو گوش میکنیم، هاگیر واگیر رو گوش میکنیم. من یه دفعه به خودم اومدم دیدم که آدما دیگه بابت تصویر تلویزیون با من عکس نمیگیرن، آدم‌ها بابت یک خاطره عمیق‌تری با من عکس میگیرن. و بعد بخش در واقع ناگوارش بود کسایی که دارن کوچ میکنن از ایران میرن. یعنی این بخشش برام خیلی ناخوشایند بود. گفتم که من دارم همه مخاطبام از ایران میرن. ولی خب حسن بزرگش اینه که پادکست در دسترس همه است، یعنی فرقی نداره کجای دنیا باشی میتونی شنوندش باقی بمونی. گروه مخاطبایی که الان منو میشناسن به واسطه پادکسته. آدما شاید برخی از آدما یعنی مخاطبای قدیمی وفادار نیستن، هستن، اونا هستن، خیلی هم در واقع پر لطفن. یعنی یکی از دلایلی که همیشه من اعتماد به نفس دارم برای اینکه یه کار رو انجام بدم اینه که میدونم که یک گروه مخاطب همیشه در واقع لطف دارن و همراه هستن، محصولاتی که تولید میشه رو میان محک میزنن، نظر میدن، میگن یا خوششون میاد یا خوششون نمیاد، یا دنبال میکنن یا دنبال نمیکنن. ولی به هر حال من اون پکیج مخاطب که به من اعتماد دارن و با خودم از رادیو تلویزیون طبیعتا همراه دارم. ولی گروه جدیدی هستن که به واسطه شنیدن صدای منو میشناسن. یعنی من ممکن اصلا تصویرتو ندونن، اصلا تعجب میکنم، میگم که از رو صدا منو شناختین. یعنی به خاطر اینکه من همیشه از تصویرم شناخته شدم. برام اول یه خورده برخورنده بود، ولی بعدا دیدم نه چه جالب، آدما یک گروه جدیدی از آدما دارن دنبالت میکنن، از طریق صدا تو رو میشناسن. خیلی جالبه. خب حالا داری چجوری به مسئله نگاه میکنی؟ چی کار میکنی که تاثیرگذارتر باشی؟ چی کار میکنی توی اون برنامه سازی ها آدم موثرتری باشی؟ ببین حسین، من انگار که یه بار بازنشسته شدم. یعنی من فکر کنم که مثلا توی 19 سالگی کار مثلا برنامه آسمان شب و حالا مثلا یه 2 سالم قبل‌ترش اگه در نظر بگیریم، مثلا توی 21-2 سالگی شغلم بازنشست شدم. یک بازنشستگی در واقع خودخواسته نبوده، بازنشستگی تحمیلی. شرایطی به وجود اومدش که من دیگه در تلویزیون نتونستم کار بکنم، در خونم که شبکه 4 تلویزیون بود نتونستم کار بکنم. با همه مراقبت‌هایی که تمام این سالها کرده بودم که یه وقت در واقع اون وجهه معلم بودن، من هیچ موقع سعی نکردم که مثلا یه آدم معروف و مشهوری از خودم یه تصویر دیگه درست بکنم که کار سختی هم نیستش. ولی مثلا اینه که من سعی کردم قیافه یه معلم داشته باشم، معلم کلاس 3 دبستان، نه استاد دانشگاه. من در همین حد سعی کردم باشم. با همه این مراقبت‌ها یه عده تاپ نیاوردن. این که مثلا یه برنامه تلویزیونی مثلا 18 سال 19 سال پیوسته پخش بشه، فکر کردن که مثلا این از دستشون در رفته، تعطیلش نکردن. تعطیلش کردن. آسمان شب تعطیل شد و این تصورم وجود داشتش که بعدش در واقع این با نبودن آسمان شب میمیره، تموم میشه. درست فکر کردم، من مردم ولی دوباره زنده شدم. یعنی احساس میکنم که یه بخشی از در واقع اتفاقی که افتاد در تلویزیون و بدسلیقگی که پیش اومد منجر به تعطیلی آسمان شب شد، به من اون انرژی رو دادش در 3 دهه کارم در رسانه که حتی لج بکنم بگم که میرم اصلا فیلم سینمایی علمی میسازم، حالا که نمیذارید من در تلویزیون کار بکنم. بخاطر این وقتی که فیلم کاپیتان من اکران شد، من تو توییتر تشکر کردم از همه اونایی که نذاشتن کار بکنم. گفتم خیلی ممنونم، شما لطف کردید به من این شانس رو دادید که من برم یه مدیوم دیگر رو انتخاب بکنم و برم توش در واقع بازی بکنم. چون برای من بازی حسین همه اینا. یعنی من به لحاظ اقتصادی و مالی که هیچ موقع برنامه علمی برنامه گرون قیمتی نیستش دیگه، برنامه ارزونی. به خاطر همین کمتر کسی هم میره کار میکنه. به خاطر همینه که در واقع اصلا زمین بازی نیست برای درآمد داشتن. من ولی زمین بازی خوبی بوده، میرفتم با آدما سوالامو میپرسیدم، کنجکاویمو انجام میدادم، دنبال میکردم، سعی میکردم مثلا وسعت دید بدم به جامعه که آدما بتونن پنجره دیدشون یه خود وسیع‌تر باشه. برای خود من اول از همه. بعد اینو از من گرفتم. چه برات مهم بود؟ خب همین این که تو داری نگرش خب اصلا استارتش زدی. برای اینکه در واقع کمک، اولا که یه بخش استارت زدنش به خاطر این بود که علاقه خودم به دنیای نجوم بود. یه بخش جدیش این بودش که در واقع زندگی من نرفتش به سمتی که برم مثلا ساینتیست بشم، ولی سعی کردم اونقدر در واقع
علم مهم بشه و پر اهمیت بشه. یعنی به سهم خودم نه کار عجیبی هم نکردم، یعنی کار زیادی هم نکردم، ولی به سهم خودم قد خودم کاری بکنم که علم برای آدما مهم بشه. آدما هیجان اینو داشته باشن، مثلا یه نوجوان هیجان اینو داشته باشه که بره در دانشگاه انتخاب بکنه رشته فیزیک رو که بره مثلا اختر فیزیک بعدش بخونه. اینا کارهایی بوده که کردم، یعنی با اعتماد به نفس کامل و با فروتنی میتونم بگم که کمک کردم به بخشی از توسعه علمی ایران. من نه، گروهی که کار میکردیم، گروهی که پیوسته بودیم. ولی خب این اسباب بازی رو ازم گرفتن و میدونستنم که اسباب بازی رو از دستش بگیریم ناراحت میشه و ناراحت هم شدم، قصه هم خوردم، افسردم شدم، افسردم هستم و افسردم احتمالاً خواهم بود. ولی من همچنان میرم بازی میکنم، میرم سر صحنه بازی میکنم، میرم تو استودیو صدا بازی میکنم، میرم هر جایی که بتونم بازی بکنم میرم. اسباب بازیای من همیناست، میکروفون و دوربین و گفتگو با یه آدم دیگه که ازش مثلا یه چیزی یاد بگیرم. من با اطمینان کامل میگم، یعنی هیچ گفتگویی نبوده که ازش چیزی یاد نگرفته باشم. مگه میشه اصلا آدم ذخیره شناختیش تقویت نشه در گفتگوی با آدمای دیگه؟ اصلا فرق ما با بقیه موجودات همین بوده که حرف زدیم با هم دیگه. اصلا بیسیک ترین و ساده ترین چیزی که تو گفتگو واقعی به دست میاری، شناختت رو خودت بیشتر میشه. دقیقاً. یعنی حتی چیز جدیدی هم از سمت مقابل به اضافه نشه، از طرف خودت داره به اضافه میشه. بعد میدونی حسین چیه، یه مشکوک بودنی هم داری. من میفهم از بیرون آدم مشکوکم، میگن که اینکه پولی که نداره براش، که بعد اونجوری هم که شهرتی نداره، مثلا بخواد مثلا از شهرته، بعد بیرون هم که ازش استفاده ای نمیکنه، مثلا از این شناخته شدنه. این چیز دیگه حتما داری یه کاری میکنه ما نمیدونیم. همین شک من نسبت به تو دارم. مثلا میگم که حسین برای چی مثلا کوزی کورنر رو کار میکنه، دیگری. یعنی ماها آدمای مشکوکی هستیم، کسی نمیدونه که این بازیمونه، اسباب بازیمونه، یعنی گیممونه. دقیقاً گفتی دیگه. خب این بازیمونه. یه ویژگیایی داریم، حالا کنجکاوی تو بوده، دوست داشتن و علاقه به گفتگوه بوده. آره. منم همینطورم. دقیقاً همین. و بعد خدا وکیلی حسین، من بدون تعارف بگم، من اگر تلویزیون، رادیو، پادکست، این در واقع این ابزارها نبودن، من چطوری شانس داشتم که با بهترین آدم‌ها توی رشته‌های مختلف حرف بزنم؟ در زندگی روزمره من هیچ شانسی ندارم. من چطوری میتونستم یه اثری بگذارم مثلا روی یه چیزی که یه تغییر رفتاری در یه جایی ایجاد بشه؟ مگه بقیه میتونن این کارو؟ بنابراین من بزرگترین سودی که بردم از این ماجرا این بوده که با آدما حرف تونستم بزنم توی این برنامه‌های رادیویی، تلویزیونی، پادکست‌ها. با همین خیلی هم تاکید دارم که من خیلی راحت میشه پادکست به نظر من مونولوگ درست کرد. تو یه صدای خوب داشته باشی، یه متن خوب، اون کاریه که ما خیلی راحت راستش بخوایم میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم. کار سختیه ها تداومش ها، این که بتونی مخاطب بگیری سخته، ولی گفتگو کردن به نظر من پادکست‌های گفتگو خیلی سخت‌تر ساخته میشن تا پادکست‌هایی که مونولوگ هستن. اول از همه در واقع هزینه میکروفون از 1 به 2 که میرسه دیگه تو هر جایی نمیتونی ضبط کنی. بعدش مرحله بعد اینه که اگه دوربین باشه دیگه هر دوربینی نمیتونه باشه، نمیتونی گوپرو رو برداری بذاری بگی که مثلا این دوربین کافیه و اینها. کار میبره دیگه وقتی که 2 نفر میشن آدم و 3 نفر بشن که دیگه بیشتر. صوتی تبدیل به ویدئویی میشه، دردسرش خودش 10 برابر. حالا تو امروز خودم سرما خوردی، یه خورده در واقع چیز هست، تب داری، انرژیم کمه. من شانس آوردم وقتی که تو میذاری من حرف بزنم. چون دیدم کامنت میذارن که چرا نمیذاری حرف بزنه مهمون. خب راستش بخوای مگه تو داری مصاحبه میکنی، تو داری گفتگو میکنی دیگه. دقیقا. من این نمیدونم اینو چجوری باید به جا میفته بگیم. عادت میکنه مخاطب، به نظرم از یه جایی به بعد عادت میکنه که ببینه گفتگو. ببین ماجرا میدونی چیه، من فکر میکنم ما چون خودمون حتی توی روزمره‌مون اهل گفتگو نیستیم، برای همین دیدن گفتگو آدما هم برامون عجیبه. میگن هر کسی که خودش اهل گفتگو باشه میدونه وقتی نشسته همینطوری داره با یکی دوستش گپ میزنه، اون اتفاق رفت و برگشتیه خیلی طبیعیه. همدیگر رو قطع کردن، موضوع رو عوض کردن خیلی طبیعیه. ولی چون تجربهشو کم داریم، کلا ریشه فرهنگی هم داره دیگه. آره دیگه. همیشه دوست داشتیم بهمون دیکته کنن، بریم یه انجام نفر بدیم. از بالا بشینه سخنرانی کنه ما بشنویم. آفرین. این در واقع این در ما باقی مونده. به خاطر من مثلا وقتی داشتم کامنت های صفحه تو رو نگاه می‌کردم، حالا قبل از گفتگومون هم یه خورده راجبش حرف زدیم، دیدم که میگن که چرا تو حرف مهمون میپره. خب ببخشید اصلا این اولا که اینجا مهمون و مجری و در واقع کارشناس یا مجری و مهمان، شما مجری نیستی، شما میزبان یک گفتگو. مگه تو مهمونی
فقط یه نفر مهمون باید حرف بزنه. نه، هر دو نفر با هم. اصلا شاید بازی یه جا عوض بشه، شاید من باید شنونده باشم تو حرف بزنی. و من خودم هم مبتلا بهش هستم، آدما بد و بیرا به آدم میگن تو داری این همه زحمت میکشی، یه دفعه میای 100 تا کامنت میخونی که تعریف تو کردن. یه کامنته که گفته که با اون مثلا هیبتت نشستی اونجا، دستت هم اینجوری زدی اینجا، داری در واقع از بالا به پایین نگاه میکنه به مهمان. بعد این ته دلت میمونه چیکار میکنی؟ هیچ کار نمیکنم. یاد گرفتم، به خدا یاد گرفتم یه جایی به بعد خیلی جدی نگیرم. کارام میکنم میرم جلو. همیشه به بچه‌ها میگم من مثل اسب بین مسابقه جلو چشامو بستن که بغلا رو نبینم، فقط تمرکزم روی مسیری که دارم میرم باشه. ولی من راستش بخوای از اون اسبای چموشم که اصلا تو جاده نمیره، میره بیرون میاد دوباره تو جاده میره. منم ماجراجویی دارم ولی نمیذارم جلوی کارمو بگیره. حسین اصلا داشتم فکر میکنم یه دفعه یه فیلم داشتم میدم، مثلا جوخه آتش بودش اینا، طرف مثلا چشماشونو بسته بودن آوردن مثلا تیربارونشون بکنن اینا. من یه لحظه خودم گذاشتم جای اونی که داره تیربارون میشه، از خودم پرسیدم که صحنه ترسناکه، اصلا چشمای اینا رو میبندن که اونقدر نترسن بتونه بیست طرف. احتمالاً نمیدونم چرا چشارو میبندن، شاید به خاطر اینکه مثلا برای اونه، ولی شاید نوعی شکنجهش هم باشه دیگه. و شاید در واقع به نظر من اونی که داره شلیک بهش میکنه نبینتش، چشاشو نبینه. یعنی من فکر میکنم که برای کی سخت‌تره تماشا کردن این منظره، برای اونی که داره گلوله میخوره یا اونی که گلوله میزنه؟ من فکر میکنم آدما رو چشاشونو میبندن موقع اعدام که اون آدمه مجبور نشه تو چش نفر مقابلش نگاه کنه. و در این حال من خودم پرسیدم، گفتم که اگه یه لحظه خودم گذاشتم جای اونی که تیر میزنه، یه لحظه گذاشتم جای اونی که تیر میخوره. من ترجیحم اینه که اگر جای تیر خورنده باشم بگم لطفاً چشای من رو باز بذارید، این آخرین درخواست منه. من میخوام اون لحظه رو ببینم. اصلا از این ماجراجویانه تره که یه نفر نشسته یا ایستاده گلنگدنشو میکشه، یه نفر دیگه میشمره. دوست دارم اونم ببینم که اون که فرمان آتشو میده و میگه آتش، بعد اونا شلیک میکنن و بعد حالا ذات کار ما هم که همینه دیگه، ما خودمون رو دو دستی بردیم در تیررس گذاشتیم دیگه. من نمیخوام چشامو کسی ببنده حسین، موقع اون لحظه آخر خودت انتخاب میکنی، کسی نمیبنده. من میخوام بگم اینو برداریم، حتی اینو. سیاوش ببین، بعد از اینکه کار کردن تو تلویزیون پروندهش بسته شد، من حالا بیرون که داشتم رصد میکردم اینطوری میدیدم که هی پلتفرم‌های مختلف رو شروع کردی تست زدن، بعد اومدی پادکست رو انتخاب کردی. یادمه با پیاده یه سری لایوها رو میذاشتید روی اکانت‌های خودتون، یه سری لایو میذاشتید، بعد یهویی افتادید توی پادکست. چی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ چرا پادکست؟ با میرکت این اتفاق افتاده حسین. میرکت در واقع مکالمه معمول من و آقای میرفخرایی و خانم نرگس بود که میرفتم خونهشون عصرا با هم میشستیم چای میخوردیم یا روز میرفتیم بالاخره. و حرفایی که آقای میرفخرایی میزدن به نظرم خیلی جالب اومد. این جالب بودن از این جهت بودش که تو 2 تا نوشیدی، من یه دونه نوشیدم یعنی همینطور به خاطر سرماخوردگی. حالا نمیدونم چه ویروسی به من بدی. نه خیلی راحت. آقای میرفخرایی حرفایی که میزدن خیلی جالب. من به خودم گفتم که خب چرا من فقط بشنوم اینو، بذار شریک بشن دیگران. و این شد پادکست میرکت. بعد آقای میرفخرایی که یعنی ایشون که دیگه کاملا در دنیای مس مدیا بودن، بزرگ شدن، اصلا در خلقش در ایران در رادیو تلویزیون ملی آدم اصلی اون رسانه بودن و هستن. گفتن که این وایس ریکوردره، این که صدا رو نت نمیگیره که خوب نیستش، بذار اینو ریکورد کنیم دیگه. بعد ریکورد کردیم، بعد براشون مونتاژ کردم فرستادم، گفتم اینو بذاریم روی اینترنت. بعد گفتن بذاریم. و من تو اینستاگرام اعلام کردم که ساعت 9 امشب این منتشر میشه. خب من همیشه عادت داشتم که توی در واقع رادیو تلویزیون، توی تلویزیون نوار رو میبری میدی، نوار رو بازبینی میکنن، نوار رو میذارن توی دستگاه، بعد بر اساس اون کنداکتوری که هست رأس ساعت یه نفر منشی صحنه میگه که 3 2 1، یه نفر پلی میکنه. همه اینا نفرای متفاوتی هستن. حالا اینجا همه چیز زیر دست من بود، داشت ساعت 9 میشد و من دکمه انتشار زیر دستم بود. زدم و راستش بخوای اونجا بود که فهمیدم که چقدر جالب. کجا منتشر کردی؟ روی تلگرام. اون موقع زیرساخت در واقع پلتفرم‌های پادگیر خیلی نبودن دیگه، یا در دسترس عموم نبودن، آدم‌ها تو تلگرام میشنیدن.
زدم رفت بالا و گفتم منتشر شد. قبلا اینطوری نبود. من قبلا همیشه وقتی که میرفتم تلویزیون به دکل فرستنده نگاه میکردم، سعی میکردم در واقع بگم که به خودم که ببین نگاه کن این داره امواج میفرسته به کل ایران و خیلی حس خوبی داشت. حالا در واقع داشتم خودم اون دکمه رو میزدم. با به نوعی میرکت این اتفاق رخ داد که من دیدم که چه چیز جالبیه، یه ابزار جالب انتشار پیام هست که برخلاف همه دوران هاست و بقیه هم میتونن در دسترسشون باشه یک محتوای صوتی و دسترسی بهش هم سخت نیست، راحت تر از تلویزیونه. اونجا یه عالم عوامل و تصویر بردار و صدا بردار و فلان این حرفا. بعد تو تا یه سنی هی میری جلو، هی میگی که بذار برم سراغ بیگ پروداکشن هم رفتم دیدم که مثلا زمین بازی خوبیه، آدم اسباب بازیاش زیادتره و بازی میکنه این حرفا، ولی مسئله اصلی سر اینه که رسیدن به هدف سخت‌تر میشه، چون اجزای انسانی هر کدومشون درسته که دارن به تو کمک میکنن، ولی هر کدومشون هم یه اشکالی ایجاد میکنن. اشکال یعنی یه نویزی هستن برای دسترسی به اون هدف اصلی. توی پادکست اینطور نبودش. بعد پاندمی کرونا آغاز شدش، من دیدم که اوضاع خیلی خرابه و بعد من دیدم که تمام این سالها که من در تلویزیون بودم یه اعتباری رو به دست آوردم که مردم من رو با در واقع تایتل علم میشناسن و یه دفعه‌ای به خودم اومدم دیدم که من در تلویزیون نیستم و من در دورانی که روم سرمایه گذاری شده که آدم مؤثری باشم دقیقاً برای این زمان، من برای زمان پاندمی در واقع همه این سالها تربیت شده بودم، اعتبار گرفته بودم از مردم، به نوعی اعتماد مردم رو جلب کرده بودم برای همچین اتفاقی که من نمیدونم بعدش که اتفاق که بتونم اونقدر امنم که بگم واکسن برید بزنید برم واکسن بزنن. از من این امکانو گرفته بودن. نه من تو سراغت؟ نه اصلا حواسشون نبود. نه. و من اون موقع داشتم برنامه اتفاق کار میکردم. برنامه اتفاق به دلیل همین کرونا، به دلیلی که 500 نفر جمعیت تماشاچی داشتش، تعطیل شد. من دیدم که الان که من باید به مردم حرف بزنم، با متخصصا حرف بزنم، خبر بدم، ابزارمو ندارم. اونجا بود که اومدم با پژمان نوروزی و محمد رضا ماندنی صحبت کردم، گفتم که من میخوام یه پادکست بزنم، اطلاعات بدم به مردم راجع به کووید 19 و بیام بگم که در واقع چه وضعیتی وجود داره و اینها. بر هممونم گنگ بود. هر دو در جا پذیرفتن و بلافاصله رفتش توی محدوده قرنطینه و آدما همدیگه رو نبینن و اینها. یه دفعه در واقع ماجرای هاگیر واگیر عوض شد، از اطلاع رسانی تبدیل شد به یک سمت دیگه، سمت در واقع سرگرمی، اون چیزی که نداشتیم ما. و هاگیر واگیر در واقع من قبلش مثلا جهان شگفت انگیز مغز رو هم کار میکردم دیگه، یه پادکست پر مخاطب بود. ایستگاه فضایی رو هم کار میکردم، پادکست‌های قابل اعتنایی بودن. ولی هاگیر واگیر یه دفعه تبدیل شد به یه چیزی که من همیشه ازش فرار میکردم. سرگرمی که درش خنده و شوخی بیشتر از علمه، یا دست کم درش علم وجود نداره، اینطوری بگم. ولی هاگیر واگیر فقدان سرگرمی رو در زندگی مردم تونست تا حدودی در اون دوران تامین بکنه. حتی در من، حتی در پژمان، حتی در ماندنی، برای هر سه ما شد تبدیل به یه محل آرامش بخش که میرفتیم استودیو ضبط میکردیم، حالمون خوب بود. بعد این حال خوبه رو داشتم منتقل میکردیم، به این مدل رسیدیم که تغییر بدیم خیلی سریع، به خاطر اینکه اولین باری که جلسه ضبطمون بود تبدیل شد جلسه ضبطمون به اینکه مثلا تصویرشو منتشر کردیم، شروع کردن بد و بیرا گفتن که شما نفهمو، مگه نمیدونید دور هم نباید جمع شد فلان حرفا. ما میدونستیم در خطر هستیم و ریسک داشتیم میکردیم، ولی رفتیم این کار رو انجام دادیم. بعد یه دفعه مواجه شدیم با یه عالمه حرفای عجیب. بعد دیدیم که اونی که ما نیاز داریم، به تدریج هی متوجه شدیم که اونی که نیاز داریم خندیدنه، اونی که نیاز داریم حرف زدن راجع به چیزی که هیچ نتیجه‌ای نداره. یعنی منی که همیشه آخر برنامه‌های تلویزیون رادیویی عادت کردم باید جمع‌بندی بکنیم، بسته رو باید کامل بکنیم. بسته کارتون با یه عالمه لباس بیرون دست مخاطب میرفتش. کارتون لباس باید مرتب باشه، ولی اهمیتی نداشت. ما مهمونی نداشتیم دیگه، همه. و این باعث شد که پادکست هاگیر واگیر بگیره و گرفت و اسمش خیلی خوب بود. روحیه افرادی که توی تیم بودیم و اینها خیلی خوب بود، به خاطر اینکه هر کدومش نقشامون رو پذیرفتیم. نقش ماندنی، نقش
یه جوونی بودش که مرزی برای گفتن حرفاش نداره. پژمان نقش اون دایی رو بازی میکردش که داناست، مطلع و منطقیه و منم نقش اون آدمه که مجهول الرفتاره، معلوم نیست کدوم وریه، نظرش چیه. آدمای تودا رو نمیدونم دیدی یا نه، که آدمایی هستن که تو مهمونی هم که میری نمیدونی مثلا این آقاه داره چه جوری فکر میکنه، به چی فکر میکنه، اصلا چی کار است. بخاطر همین نقش یه آدمی که رفتارش معلوم نیست ولی به هر حال سعی میکنه به هر حال کم حرف بزنه و یه چیزایی هم بگه و اینها. و کم کم این تبدیل شد به نقش یه سانسورچی هم به خودش گرفت، که به خاطر اینکه اون موقع مثل الان نبودش که سینما مثلا همینطور موزیکای مثلا نمیدونم شهرام شب‌پره و بقیه رو پخش بکنه. اون موقع هنوز اینا یه خورده در واقع در یک فضای بسته‌ای بود و من نقش اون سانسورچی رو سعی کردم بازی بکنم. و یه دفعه یادمه که یه موزیکی پخش شد، برگشتیم، من گفتم که شنوندگان عزیز من فقط به شما اطلاع بدم که من حدود 10 دقیقه از گفتگومون رو در آوردم و اجازه پخش نمیدم بهش، و به خاطر اینکه این گفتگو قابل پخش نیست، اصلا گفتگویی در کار نبود. انقدر به من اومدن تو اینستاگرام گفتن که سانسور چی، تو نمیدونم فلانی بیساری. کلک بود فقط برای اینکه ما یه خورده تو شیب مثلا گفتگومون یه خورده شل شده بودیم، دوباره بعد میومدیم بالا، کلک بود. ولی این کلکه رو انقدر جدی بقیه گرفت بودن که میادن بدویران گفتن که بعد مگه 2 نفر آدم زنده دیگه هم اینجا هستن، مگه من واقعا میتونم تنهایی این کارو بکنم؟ خلاصه هاگیر واگیر خیلی تجربه جالبی بود که منو از اون پوسته آنکادر علمی خارج کرد و من بعدم هم نیومد، به خاطر اینکه تو همون دورانم توی توییتر این شانس دادم که دیگران شانس دادم، یعنی که توییت کردم، این شانس دادم که دیگران تو اتاق شیشه‌ای به من هر بد و بیرایی که میخوام بگن. من بعدم هم از این موضوع نیومدش راستش بخوام. هاگیر واگیر تهیه کنندگی پادکست استارت خورد یا اونجا تهیه کننده هم حتی نبودی، صرفا یکی از در واقع یکی از میزبانا بودم. نه به تایتل تهیه کننده رو من نداشتم، ولی به هر حال فرایند ادیت و نمیدونم استودیو اینها رو من انجام میدادم. آره دیگه. و اولش در واقع ما با مثلا چیز شروع کردیم، با یه زوم شروع کردیم که صدامون از اوت میرسید به هم، چون استودیو هم تعطیل بود دیگه، بعد یه جایی میرفتیم این کارو میکردیم. بعد کم کم رفتیم استودیو گرفتیم که فاصلمون از هم زیاد باشه، نه برای اینکه نگیریم، برای اینکه اگه عکسی منتشر شد نگن که شما چقدر احمقید تو پاندمی نشستین کنار هم دیگه. و اینجوری شدش که هاگیر واگیر خیلی به من اعتماد به نفس دادش که میتونه پادکست شنیدنی باشه، میتونه برای من فقط از اون قالب علمی خارج شده باشم و بعد بقیه پادکست هم به تدریج همینطور در کنار هم دیگه شکل گرفتش. بقیه پادکست ها همون مسیر کنجکاوی توئه که دنبال می‌کنی؟ همشون. وقت تو این مسیر نگاه می‌کنی ببینی مخاطب چی می‌خواد؟ همیشه. ولی یکی از چیزایی که مثلا آخه یه چیزی داری میگی که تو این فضا تو میری مخاطب خودت رو میسازی، مخاطب خودت رو پیدا می‌کنی. یه بخشش آره همینه دیگه، یه بخشش اینجوریه که شما مخاطب جدید رو میسازین دیگه برای خودتون. مثلا جهان شگفت انگیز مغز میادش یه دفعه دست میذاره روی چیزی که مسئله حادیه مثل آلزایمر و میادش میگه که چطوری ما فراموش میکنیم با یه آدمی که دچار آلزایمر شده چی کار باید بکنه. خب این بخشی از جامعه رو با خودش همراه میکنه، بخاطر اینکه بخشی از جامعه نیاز به دیتایی دارن درباره چیزی که خودشون یا یکی از عزیزانشون بهش مبتلا هستش. این اونجوری میاد جلو. عصر حجر ولی متفاوت بود. عصر حجر رو من دیگه دستم راه افتاده بود برای تولید پادکست، راحت در واقع ایجاد میکردیم پادکست رو. و مریم فقیهی که زیست شناسی خونده بود و زیست شناسی هنوزم میخونه، توی برنامه‌های رادیویی ما میومد راجع به زیست شناسی تکاملی ما صحبت می‌کردیم، ولی همیشه به یه چیزایی که میرسیدیم نمیتونستیم صحبت بکنیم. مثلا راجع به بخشایی که انتخاب در واقع نر یا ماده در طبیعت در بین جانوران هست، ما اینو که نمیتونستیم تو رادیو صحبت بکنیم، نه به دلیل اینکه سانسوری وجود داره، به دلیل اینکه من نمیدونم مخاطب من کیه که مخاطب داره هر کسی میتونه بشنوه. ولی برای پادکست دیگه من اینو داشتم که یعنی این امکان داشتم که اولش میتونستیم بگیم بچه‌ها نشنون، حتی اگه بچه‌ها هم بشنون اشکالی هم نداشتش، ولی در رسانه عمومی که من در دسترسم نیستش که مخاطب رو انتخاب بکنم، پادکست زمین بازی بهتری بود. به دلیل
در واقع اینکه محدودیت رو تو رادیو داشتم و به دلیل اینکه مریم فقیهی بود که بلد بود خوب و مؤدبانه صحبت بکنه و بعد یه خانوم بود، یه خانوم اگه مثلا 2 نفر آقا راجع به اسپرم و تخمک بشینن صحبت بکنن یه خورده به نظر میاد بی‌تربیتن، ولی وقتی که یه خانوم با یه آقا هستش یه خورده وضعیت فرق می‌کرد، محترمانه تر بود و بحث علمی میشد. قرار بودش که مهرداد نعیمی اجرا بکنه برنامه رو، قبول نکرد. من گفتم پس بمون، منم میشینم به عنوان گفتگو کننده اصلی، تو هم بمون. ولی راستش بخوام کلکم بود که می‌خواستم این دوتا رو به هم دیگه بندازم که این 2 نفر با هم دیگه گفتگو کنم. من فقط می‌خواستم شروع بکنم، ولی انقدر ماجرا جالب بود که خودم هم دلم نیامد که ترک بکنم. در چه میزبان‌های گفتگو شدیم من و مهرداد نعیمی با مریم فقیهی. مجموعه گفتگوهای بسیار عالی ضبط شد. بسیار خوب توضیح میدهش مریم فقیهی و واقعا به نظر من در نوع خودش فرد بی‌نظیری هستش به عنوان یه معلم که بتونه موضوعات رو بدون اینکه بخواد دچار لکنت بشه بیان بکنه. خلاصه عصر حجر از دل یک کارشناسی که خیلی باحاله در اومد. خداحافظ آفریقا از دل کارشناسی که باحاله، یعنی آقای حامد وحدتی نسب. یعنی من دیدم این خیلی موضوع دامنه‌داریه که میشه راجعش صحبت کرد. میتونیم بگیم اینطوری که تو نگاه میکردی، رصد میکردی ببین کی حرفی برای گفتن داره و بعد میرفتی براش پلتفرم به نوعی ایجاد میکردی که حرفاشو آدمای بیشتری بشنون. بله، چون ببین نگاه کن کتاب در آوردن خیلی سخته، مجله‌های علمی هم که تعطیلن همه. مثلا بازی هم عوض شده دیگه، مخاطبم دیگه حوصله این که کتاب 500 صفحه‌ای علمی رو دنبال کنه نداره. امیدوارم اینطوری نباشه به این شکلی که تو داری میگی. حقیقت اینه که اینطوری که تو میگی هست، ولی من امیدوارم همچنان مردم کتاب بخونن، من خودم کتاب بخونم همچنان. یعنی فقط روش مطالعه تحقیقی کرده دیگه. بعضی از متخصصا معتقدن که، یعنی منتقدای در واقع این نظر تو معتقدن که میگن که به آدم توهم دانستن میده پادکست، نه آگاهی. من اینطور نمیبینم. من فکر میکنم که اتفاقا الان زمانه‌ای هستش که فرد ممکنه کتاب نخونه، نرسه کتاب بخونه، اصلا زیست انسان اینطوری شده، ولی توی مترو داره میادش خونه وقت کافی داره، یا توی ترافیک وقت کافی داره بشنوه و این شنیدن خودش بخشی از آگاهیه. و من معتقدم که الان به قول تو این ابزار جدیدی هست که ما میتونیم ازش استفاده کنیم. حالا دنبال چی بودی؟ برای چی باید دغدغه یه نفر باشه که یه سری آدمی که صحبت دارن، حرفی برای گفتن دارن و بری هم شنونده براشون پیدا کنی، هم از اون پلتفرم خلق کنی که برم بالا منبر نمیرم، به خاطر اینکه باشون گفتگو میکنم. یا من یا مثلا آقای میر فخرایی در خداحافظ آفریقا گفتگو میکردن با آقای وحدتی نسب. من خب سال‌هاست دارم ترویج علم انجام میدم دیگه. من شاید در واقع اون علاقه شخصیم که دوست داشتم دانشمند بشم و نشدم و نخواهمم شد، شاید این پاسخیه به اون، اینکه علم رو در دسترس مردم قرار بدم، بگم یه چیزی هم هستش که میشه رفت دنیای علم رو دید. در عین حال من فکر می‌کنم که آدما آگاه تر که باشن به همه چیز، اگه بدونن که فتوسنتز چطوری انجام میشه، فتوسنتز اصلا یه معجزه‌ایه. اگه بدونن عسل چطوری درست میشه توسط زنبور عسل، اگه بدونن که خرس قطبی فوک میخوره، فوک ماهی میخوره و ماهی جلبک میخوره، بعد تو بدن خرس قطبی که جلبک نمیخوره اون جلبک قرار میگیره که اون ماده مناسب کافی زیستی رو درش ایجاد بکنه. اگه بدونیم چرخه زیستی وجود داره، من با محیط زیست رفتار بهتری ایجاد میکنم. یعنی میگم که من به عنوان نویز نباید باشم در طبیعت که یکی رو حذف بکنم. مثلا فرض بکن که خرس قطبی رو حذفش بکنم، ماهیه حجمش زیاد نمیشه، به دلیلی که فوک‌ها زیاد میشن ماهی‌ها رو میخورن، نهنگ‌ها شانس غذاشون رو از دست میدن. اینو من وقتی بتونم به دیگران اطلاع بدم، جدا از اینکه شگفت انگیز بودن خرس قطبی رو راجعش مطلع میشن، در عین حال متوجه میشن که این یه چرخه است. نمیشه گفت که حالا یه پشه نبود تو طبیعت منقرض شد اشکالی نداره. من فکر کنم آگاهی ما رو میتونه متواضع‌تر بکنه نسبت به جهان، نسبت به خودمون. ما هی پیوسته سعی میکنیم فراموش بکنیم که میمیریم، ولی ما میمیریم و همه این کارهایی که داریم میکنیم، این دغل‌بازیایی که در زندگی در میاریم، همش بی‌معنی میشه وقتی که ما آگاه به مرگ باشیم. احتمالاً رفتار متواضعانه تری بعد از آگاه شدن نشون میدیم. البته من
مثلا خب دانشمندایی هم دیدم که بسیار مغرورن، پزشکایی هم دیدم که با اینکه میدونه که قلب عضله عجیب و غریبی هستش یا مثلا سیستم عصبی جدایی داره ولی مغروره. این یه تناقضیه دیگه. یعنی من دنبال اینم که آگاهی ایجاد بشه برای عموم مردم، رفتارهامون یه خورده شاید نسبت بهتری با هم بگیره. کما اینکه مثلا هنرم میتونه این کارو بکنه. یعنی به نظر من کسی که برنامه راجع به هنر میسازه در پادکست یا ویدیوکست یا هر چیز دیگه، اونم داره همین کارو میکنه. یه آرتیست هم داره همین کارو میکنه. وقتی که یه مجسمه عجیب و روبروی تئاتر شهر من میبینم که این مجسمه در نسبت با اون ستونهای بلند هست، سلیقه‌م هم بهتر میشه احتمالاً. این مجاورت آثار هنری با مردم در شهر، مردم در زندگی کمک میکنه آدما خوش سلیقه تر بشن. کات کردنشون هم اون موقع با سلیقه تر میشه، یه دفعه غیب نمیشن. حتی اگه میخواد قطع بکنه رابطه‌شو، یه توضیحی میده، عذرخواهی میکنه. حالا تو که فضایی ایجاد داری میکنی که آگاهی بخشی اتفاق میفته، چه حسی رو داری به دست میاری؟ چی به دست میاری اصلا؟ من بچه دار نشدم و فکرم نمیکنم در 40 و چند سالگی بچه دار بشم. شاید در واقع من دارم اینطوری خودم رو تکثیر میکنم. الان دارم اینطوری بهش فکر میکنم و نمیدونم. شاید اون یه چیزی باقی بذاری. من دارم تفکرم رو تکثیر میکنم. این در واقع تکثیر کردن خود به واسطه لزوماً تکثیر ژنی یا تکثیر سلولی نیستش که من بخوام یه سلول جنسی بدم، یه سلول جنسی بگیرم، یه لقاح اتفاق بیفته و بتونم موجودی رو ببینم که قند تو دلم آب بشه از خندیدنش، بزرگ شدنش و اینا. خیلی اونو دوست دارم. این روزا خیلی هم بهش فکر میکنم که من چطور بچه دار نشدم، من که اینقدر بچه دوست دارم. ولی خب از طرفی خب جمعیت زمینم خب خیلی زیادم هست دیگه. اینم همیشه توضیحیه که به خودم میدم. ولی از طرفی اگر بگم که من چطوری خودم رو تکثیر کردم، یعنی اون چیزی که در جوهره هر جانوری وجود داره، زادآوری، تکثیر خود، من اینطوری فکر کنم خودم رو تکثیر کردم. شاید این ابزاری بوده که بعداً اول اسباب بازیم بوده، فقط کیف میکردم از اینکه این کارا رو انجام میدم، چون خیلی دوست داشتم برنامه سازی رو، خلق کردن یه چیز جدید رو. بعد کم کم این توضیح برام ایجاد شد و این معنی ایجاد شد که من دارم خودم هم تکثیر میکنم. این بهت فشار نمیاره؟ یک زمانی داشتی میلیون ها نسخه از خودت رو تکثیر میکردی، الان محدودتر شده، کوچیکتر شده؟ چرا؟ معلومه. من ببینی نگاه کن، بخش زیادی از عمرمو در تلویزیون گذروندم دیگه. من یادم نمیاد برنامه بی مخاطب یا کم مخاطبی ساخته باشم. همه برنامه‌ها برنامه‌ای بوده که در یاد آدم‌ها مونده. یه سری از برنامه‌ها هست که من به دلیلی که می‌خواستم اون قاب علمیمو حفظ بکنم، اسممو خیلی پیش رو نذاشتم. من و فؤاد برادر دوقلو ما همه کارا رو با هم انجام دادیم. حالا تصویر من تصویر علمیه، در صورتی که فؤاد آسمان شب رو فؤادم کار می‌کرد. یعنی همونقدر که من کار می‌کردم فؤادم کار می‌کرد. یعنی ما برابریم با هم دیگه. به همون اندازم توی برنامه‌های اجتماعی دیگه که اسم من نیستش در پیش رو، من نقش داشتم، یعنی حضور داشتم و داشتم کار می‌کردم. برنامه‌های خیلی زیادی هستن، همشون پر مخاطب بودن. درست میگی. من زمین بازی اصلیمو ازم گرفتن. ولی من دارم حساب میکنم آقای میر فخرایی که در سالهای دهه 50 چند سالی کار کردن، بعد رفتن آمریکا، تحصیلات بیشتری رو به دست آوردن، تجربه بیشتری به دست آوردن، اومدن ایران و یه دفعه بهشون گفتن دیگه تمومید، شما کار دیگه نمیتونید بکنید. سالهای سال این اتفاق برای انسانهای زیادی افتاده در دهه 50 و 60 ایران. پاکسازی شدن. کسی که داشته کار علمی میکرده آقای میر فخری. من که دیگه از ایشون که مهمتر و بهتر نیستم که. ایشون رو باهاشون این کار کردن. پرشمار افراد این کارو باهاشون کردن. آقای احمد رضا احمدی، بقیه یه عالمه اسم هستن که میشه مطرح کرد. خانم احترام برومند، با اینا این کار کردن. خب این یه چرخ است، میچرخه دوباره، یه گروهی، یه دوره‌ای میان، یه سمتش برای شغل، یه سمتش برای نادقیق روخانی کردن آدماست. آدما رو میذارن کنار. من علیه این هستم، به خاطر اینکه این ما رو جهان سومی نگه میداره. سرمایه انسانیمون رو ما از دست میدیم هی پیوسته. معلومه که من تو تلویزیون یاد گرفتم، یعنی بیشتر از هر فضای آکادمیک دیگه‌ای من توی تلویزیون یاد گرفتم که چطوری باید برنامه‌سازی کرد، چطوری باید مخاطب شناخت، چطوری باید خلق کرد، خلق اثر کرد. بعد رو من سرمایه گذاری میشه. بعد حالا باز منم
هی میگم من عادل فردوسی پور دیگه، از اون که پول در بیارتر که برای تلویزیون نبوده که، میدونی؟ متوجه. یا رضا رشیدپور که از بهترین گفتگو کننده ها و مصاحبه گرها در تلویزیونه. به همین پلتفرم آنلاینش رو انداخته، نمیدونم آره، دیدی یا نه، تو کافه خودش میشینه برنامه سازی میکنه. قبول دارم. اینا همه به نوعی تلاش کردن برای بقاه. اینا داستان بقاست. اگه من میام تو پادکست، راستش بخوای حسین، موقعی که اومدم تو پادکست، یکی از آشنایانم زمانی که یه دعوایی پیش اومده بود، مجادله پیش اومد، برگشت به من گفت بدبخت از تلویزیون افتادی به پادکست. من یه دفعه به خودم گفتم که مگه پادکست با تلویزیون فرقی داره؟ برای من همه‌شون شبیه همدیگه‌ان و واقعا هم شبیه به همدیگه‌ان. ولی این وقتی به من گفت بدبخت از تلویزیون افتادی به نمیدونم ساختن نمیدونم هاگیر واگیر، ساختن نمیدونم فلان، این حرفا، من یه دفعه‌ای یه تکونی خوردم، گفتم که نکنه من بدبخت شدم، نکنه واقعا یعنی یه اتفاق افتاده. بعد راستشو بخوای مطمئن بودم که پادکست زمین بازی درستیه، زمین بازی خوبیه و باید توسعه پیدا بکنه، باید انقدر مخاطب پیدا بکنه که چجوری به نظر این اتفاق میتونه بیفته؟ با تعداد پادکست‌های بیشتر. آخه ببین الان یه اتفاقی که من با بردیه برجسته نژاد دقیقاً پارسال همین زمانا بود اپیزودش منتشر شد، اپیزود 8 اگر اشتباه نکنم یا 7 صحبت کردم، دقیقاً قصه همین بود. الان انگار جامعه مخاطب پادکست فارسی یه تعداد ثابتی رو داره، پادکست‌ها دارن میجنگن، تلاش میکنن که مخاطب پادکست یکی دیگر رو گوش نده، پادکست ما رو بشنوه، دنبال کنه. نه ما این مدلی کار نمی‌کنیم که بریم یه جامعه جدیدی رو وارد این فضا بکنیم. من فکر میکنم بخوایم نخوایم داره میشه. من اون رو راستش بخوام اینو شبیه چی میدونم؟ شبیه دعوای خواننده های لس آنجلسی میدونم، اون مدلی که در واقع از همدیگه مخاطب دزدی بکنن این حرفا. فکر نمی‌کنم. من فکر می‌کنم داره مخاطب پادکست فارسی ساخته میشه و هر چقدر تعداد پادکست‌ها زیادتر بشه، این در لایف استایل عموم مردم قرار میگیره که آقا من دارم تو مترو برمیگردم بیکار نشینم، یه چیزی گوش بکنم. این ایجاد شده. ترافیک تهران، ترافیک رشت، ترافیک اصفهان به ما کمک کرده. اتفاقا به نظر من به کسایی که پادکست تولید میکنن، طرف نمیخواد رادیو گوش بکنه، چی میخواد گوش بکنه؟ یه پادکست میخواد گوش کنه و گوش میکنن آدم‌ها. میتونه سرعتشو ببره بالا، قطع کنه، بعداً بیاد ادامه‌شو گوش بکنه. اینا همه امکانات جدیدیه که زمان به ما داده. یعنی زمان، ترافیک به ما این امکان داده که مخاطب پادکست زیادتر بشه. در واقع اینترنت به ما این کمکو کرده. پلتفرم‌های پادگیر به ما کمک کردن که ما بتونیم قطع کنیم بریم، باقیشو بعداً می‌بشیم. تو تلگرام که تو نمیتونی این کارو بکنی، دوباره بعد می‌آوردی دقیقه چند نگه می‌داشتی. شما توی پادکست زنده تجربه داشتید یا نه؟ تست کردی؟ اجرای زنده پادکست؟ نه اصلا پادکست شد. بله آره چون آپشن اینو بهت میده که بتونی زنده استریم کنی صدا رو دیگه. نمیدونم تست کردی یا نه تست حالا نکردم، ولی رادیو نیست 2 تا داریم. یه دونه رادیو نیسته که در مورد فضاهای که دیگه نیستن صحبت میکنه، یه پادکست گفتگو محوری قبل از اون بود. آره رادیو نیست که پسری بودش کار سینما و این داستانا میکرد، رفتن کانادا. دقیقاً رفت کانادا. کارش همین بود. مهمون دعوت میکرد، میومدش دکمه استریم رو روشن میکرد و گفتگو زنده رو شروع میکرد پخش کردن. ولی من راستش یه خورده چون ساختار برنامه‌سازی برام مهمه، احساس میکنم که گفتگوی زنده اشکال نداره، خیلی هم خوبه. مثلا ما اجرای زنده پادکست انجام دادیم که عین همون رو در واقع منتشرش کردیم، ولی باید فرایند برنامه‌سازی اتفاق بیفته درش حسین جان. یعنی فرق داره فایل صوتی مثلا کلاب هاوس هم اگر اینطوری باشه میتونه بگیم که پادکسته. خیلی به اشتباه هم میگن دیگه. کلاب هاوس پادکست نیست. خیلی حتی برمیدارن روی تلگرام یه فایل صوتی و همینطوری منتشر میکنن، ضبط میکنن، میگن پادکسته. نیست. باید فرایند برنامه‌سازی به نظرم درش رخ بده. یعنی یک فرایند تألیف اتفاق بیفته. خب این فرایند برنامه‌سازیه چقدر شبیه به برنامه‌سازی رادیویی یا اون مجله‌های صوتی که توی رادیو داره تولید میشه می‌بینیش؟ اول از همه فرستنده فرق میکنه، این به لحاظ فناوری. دومین نکته اینه که رسانه است. اون رسانه‌ای که یک رسانه کلی برنامه از دلش بیرون میاد، یعنی یک سیاست‌گذاری رو داره. تو پادکست اینطوری نیستش دیگه. تو پادکست تو دلت میخواد یه دغدغه‌ای داری، میری اونو کار میکنی دیگه، میری
مثلا خانم سحر نحوی میادش میگه که من میخوام بدونم که تو کشو آدما یه چیزی هست، یه کار نکرده ای هستش که همیشه تو فکرشه، یه کانسپت دیگه میره میسازتش، چقدر خوب. یا آلبوم میاد میگه که بک استیج در واقع موزیک ها یا آلبوم ها چی بوده. انقدر من دوست دارم اینو، به خاطر که من هیچی از موسیقی بلد نیستم، همیشه فقط یه نوار کاستی بوده که زده بوده روش خارجی جدید یا خارجی قدیم، پلی میکردیم تو مهمونی‌ها دهه 60 و اینا، آدمو یا تو خونهشون پلی میکردم. نه من کجا بدونم که مثلا نمیدونم برای چه میدونم گروه مثلا چه میدونم برای فردی مرکوری پشت صحنه‌اش چه اتفاق افتاده، بعد برای مثلا این گروه‌های راک یا مثلا گروه هیوی متال و اینا چی پیش اومده. من اینا اصلا بلد نبودم، همه رو از آلبوم یاد گرفتم. هیچ موقع در زندگی همچین شانسی نداشتم که همچین چیزی یاد بگیرم. خاطر این پادکست آلبوم عالیه، نتیجه دغدغه یک نفره که اومده یه همچین چیزی رو تولید کرده. حالا من با لحن برجسته نژاد کار ندارم، لحنشو خیلی باهاش همراه نیستم، سلیقه منه، ولی از یه جای به بعد بامزه شده برام. یعنی اولش گوش کردم عادت می‌کنی بهش دیگه و بعد حتی دوستش داری. یعنی نگاه می‌کنی اولش گوش کردم گفتم به خاطر یعنی اولش مثلا شاید برای فردی مرکوری گوش کردی، ولی کم کم که نه، شوخیاش هم جالبه، لحنم جالبه، بامزه هم هست، یه دفعه تک کلامی هم در واقع ازش ایجاد میشه و تو ذهنت میمونه، وقتی میبینیش بهش میگی. خب اینا خیلی باحاله. اینا به نظر من شبیه به درست کردن کیکه. شما کیک درست میکنین، همسایه‌تون رو میگید بیاد با چای با هم دیگه میخورید، بعد اون کیک رو یادشه دیگه. ما به نظر من داریم توی پادکست ترشی درست میکنیم، کیک درست میکنیم. این فرق داره با اون حالت صنعتی. اینجا به نظر من جای مس مدیا و در واقع رسانه‌های کوچیک و خرد و یا سوشال مدیا میاد. مثلا ما داریم ترشی خونگی درست میکنیم، به خاطر همین باحال‌تر هم هست به نظر من. به نوعی دستسازه، صنعتی نیست. توی تلویزیون شما وارد صنعت برنامه‌سازی تلویزیون میشید، وارد صنعت سینما میشید. من فکر کنم پادکست هنوز صنعت نشده. این جالبه. چجوری باید بریم سمت صنعت کردن؟ امیدوارم نشه. کار صنفی بشه براش، مثلا اسمش میشه صنعت. نه لزوما. اینکه شما شروع بکنید به سری کاری. یعنی من موافق نظام استودیویی برای پادکست هستم که بتونه دسترسی مؤلف به نتیجه رو براش نزدیک‌تر بکنه. یعنی نظام استودیویی باید این کار بکنه، نه اینکه بیاد سیاست گذاری بکنه برای پادکست، چون اصلا نمیشه. پادکست مثلا مگه شما میتونی بگی که مثلا سوشال مدیای مثلا کاله یه کار کردی داره بعد بره خودشو بکشه لایک بگیره، ولی سوشال مدیای شما به دلیل اینکه فردی مال خودته آدما بهش اعتماد پیدا میکنن. به همین دلیل من فکر کنم که زمین بازی خیلی خوبی برای برنداست که اسپانسر بشن، چون اعتماد زیادی داره. وقتی آقای علی بندری مثلا راجع به استیل البرز میگه که مثلا سینک، آخه سینک به چه درد من میخوره، ولی انقدر قابل اعتماد علی بندری تو پادکستش که من میشنم گوش میکنم تبلیغشو، که مثلا میگه پچپچی کروسانه که توش شکلات، یا مثلا شکلات گالیندو رو من اصلا اسمشو امکان نداشت در ذهنم باقی بمونه و اینو در واقع آقای علی بندری تو مغز من گالیندو رو جا انداخته. من حافظم افتضاح حسین، ولی گالیندو رو یادمه. باورت میشه؟ من خودم تعجب میکنم کجا من اینو در واقع تو ذهنم هک شده با شنیدن پادکست در واقع چنل بی. این اتفاق فضا، ولی اونم فضا رو عوض کرد دیگه. عوض کرده، ولی من همیشه چون اقتصاده درست نبود، کار نمی‌کرد، مجبور شد پلتفرم عوض کنه. من خیلی مطمئن نیستم که این علت بوده باشه، ولی نمیدونم. شاید در یه پلتفرمی داری، میلیون ها مخاطب داری، قیدشو میزنی میری تو یه پلتفرم دیگه برای 100,000 نفر شروع می‌کنی محتوا تولید کردن، ولی تو همونجا هم درخشان میشی، مخاطبا رو با خودت کوچ میدی به این رسانه جدید که یوتیوبه. 100%. ولی بی خیال اون محتوای اون ورد شدی. نمیدونم چرا همچین تصمیمی گرفتش علی بندری و در واقع رفقای بی پلاس و چنل یه بی. توضیح خودش داد تو اون لایوایی که عید نوروز اعلام. بله اومد گفتش که آقا موقعیت اجتماعی، تاریخی، زمانی مملکتمون به نحوی هستش که ما باید بریم سراغ مسائل مهمتری از قصه جنایی وجود داره، برای همین داریم میریم اون سمت که اونا رو باز کنیم و روی اونا مانور بدیم. ولی بعد دید من توجیهه،
اینطوری که دارم میبینم من فکر میکنم چرخه درست کار نمیکرده، رفته سمتی که خیالش آسوده تر بشه. نمیدونم، دقیقا نمیتونم پیش بینی بکنم که علتش چی بوده، ولی مسئله سر اینه که من اینو هنوز در واقع اعتقاد دارم که زمین بازی در واقع پادکست های قابل اعتماد برای برندها زمین بازی خیلی خوبیه. یعنی اینه میمونه که شما من خودم همیشه بارها میگم که شما چه رسانه‌ای رو میشناسید که آدم‌ها توی شخصی ترین، تنها ترین، خلوت ترین حالت ممکن زیر پتو ظرف شستن، من خودم در حال ظرف شستن گوش میدم. کجا میتونی بری فضایی ایجاد کنی تو گوش یه نفر دیگه پچ پچ کنی؟ هیچ جایی نداریم. پادکست همچین فضایی رو داره ایجاد میکنه، تاثیرش هم میتونه بذاره رو مخاطب دیگه، ولی قدرشو نمیدونن. علتش هم از دید من اینه که خود بچه‌هایی که فعالیت پادکست دارن میکنن چون عقبه این جنسی نداشتن، با مارکتینگ آشنا نبودن، با برنامه سازی آشنایی نداشتن، اونا خودشون رو ارزون فروختن، کم فروختن، برندها هم عادت کردن به اون مسیر. متوجهم کاملا، ولی مسئله سر اینه که تولید پادکست هم اونقدر گرون نیستش که بخواد تبلیغ درش خیلی گرون باشه، ولی قبول دارم که اعتماد بهش خیلی سخته. اینو قبول ندارم. چرا؟ یه برنامه تلویزیونی شکل گرفته، ساخته شده، یه تایم خاصیه که انتخاب خود طرف هم نیست، صرفا میدونه مخاطب پای اون جعبه جادویی نشسته. چه عدد و ارقامیه، نجومی خیلی زیاده. خب نباید در حد اون باشه، تناسب با اون داشته باشه. یه پادکستی که اپیزودش رو منتشر میکنه توی 3 هفته میلیونی دانلود میشه نباید ارزش داشته باشه؟ چرا؟ کدوم پادکست اینطوریه میلیونی؟ خیلی الان مثلا رادیو راه، من مطمئنم از اون نزدیک به 2 میلیون مخاطب راحت توی 1 ماه اول 2 ماه اول. جدی؟ آره. چه عدد جالبیه. برو ببین مثلا ویواش معلومه دیگه. تازه ما فقط روی کسپکس داریم میبینیم. چند تا میلیونی داریم حسین؟ زیاد داریم. الان جا فکری میلیونیه، 2 تا پادکست علی بندری میلیونیه، رادیو راه میلیونیه، یه سری از این سرگرمی‌ها میلیونیه. یه سری پادکست داریم که طرف فقط داره میاد سلکشن جمع میکنه، منتشر میکنه، مخاطب میلیونی رو کسپکس داره. چقدر جالب. و آدما به جای اینکه مثلا برن چه میدونم ترک‌های سیو روی تلگرامشون رو پلی کنن، دارن میرن اونا رو پلی میکنن. این البته کار خراب کنه ها، یعنی تعریف غلط به مخاطب میده برای اون فضا، برای اون پلتفرم، برای اون مدیوم. ولی زیاد داریم میلیونی. خیلی کار سختی میلیونیا. خیلی خیلی. الان خود شما مثلا عدد ارقام خوبی فکر کنم دارید. الان توی رختکن نزدیک 600,000 تا مخاطب رو کسبکس دارید. نمیدونم حالا روی ایکس بهتون احتمالاً دیتیل بهتری میده. اپیزودتون توی هر فاصله حالا چون گاهنامه طور هم هست دیگه، مرتب نیستش ریتمش. چقدر داره پلی میشه؟ دست کم 300,000 نفر. ولی 300,000 نفر توی 1 ماه. توی 1 ماه خیلیه. 300,000. ظرفیت استودیوم آزادی 60 خورده 1000 نفره. 100,000 نفر دیگه نی. آره میدونم. همین جالبه دیگه. 5 تا رو پر کن، خالی کن، داری باهاشون ارتباط می‌سازی. تو حالا برای اینکه این اقتصاد بهتر باشه، درست‌تر باشه، چه تلاشی کردی؟ من فقط فکر کنم که افزایش مخاطبه که میتونه کمک بکنه به افزایش درآمد. یعنی هر چقدر در واقع تعداد مخاطبا زیادتر بشه، به نظر من میتونه کمک بکنه که اسپانسر براش بیشتر بیاد، بتونه درآمد بیشتری از اون پلتفرم داشته باشه. چون بخش از درآمد ما به واسطه اون میزان شنیده شدنمون هستش توی مثلا کست باکس یا در یوتیوب میزان دیده شدنمون. هر چقدر مخاطبش بیشتر بشه درآمدمون هم بیشتر میشه دیگه. پس در نتیجه من فکر کنم که لازمه که این تبدیل به یک رفتار عمومی بشه. الان تعداد آدمایی که میدونن پادکست چی هست خیلی زیاد نیستش. نه فکر میکنم در بهترین حالت 7-8 میلیون نفره. در بهترین حالت. در بهترین. ما ایران 80 میلیون نفر جمعیت، 90 میلیون نفر جمعیت، 130 میلیون فارسی زبان داریم. خب من حتی ایران هم نگاه نمی‌کنم. آره پس در نتیجه چون ما خودمون مخاطب افغان داریم، برامون کامنت میذارن، دنبال میکنن. خیلی جدی. ما هم از تاجیکستان داشتیم. بعد جالبه برای هاگیر واگیر یادمه که مثلا
بازخورد میگرفتیم از خارج از ایران خیلی زیاد. حتی ایرانیایی که خارج از کشور هستن و راستشو بخوای من خیلی این روزا نگران اونها هم هستم. یعنی طبیعتاً رنج دور بودن از ایران هست، کلونی کوچیک ایرانیا هستن، این مثلا فاصله‌ای که افتاده دیگه، فاصله‌ای که آره دیدی باشون مثلا گپ میزنی، تیکه کلمه 20 سال پیشو دارن میگن. و من نگران از این جهت که دلم میخواد برای هموطنم که خارج از کشورم هست کاری بتونم بکنم و من فکر میکنم که اتفاقا پادکست ابزار خیلی خوبیه. یعنی هر چقدر ما بیشتر همدیگر رو بشنویم طبیعتاً هممون منفعتمون بیشترم هست. یعنی منی که شنونده پادکست آلبومم یاد میگیرم، به دیگرانم توصیه میکنم بشنون و این کاریه که من باید بکنم دیگه. یا مثلا توی به نظرت خودمون چه کاری میتونیم بکنیم که مخاطب خودمون یعنی کیا؟ ما خدای کسایی که توی این حوزه داریم فعالیت میکنیم. حالا من میتونم بگم چه کاری نمی‌کنیم. پادکستر ما همدیگر معرفی نمی‌کنیم. آره این خیلی رو مخ منم. خب این شبیه میگم من اسمشو میذارم همون سندروم لس آنجلس، سندرومی که بین خواننده‌های لس آنجلسی در دهه 60 70 اتفاق میافتاده، دعوا میکردن توی بک استیج که من اول باید برم رو صحنه بخونم. میدونید یه عالمه از این ماجراها ما داشتیم. ما همیشه تصویر باحال شو تنین و شو نمیدونم تپش و اینا رو میدیدیم، ما پشت صحنه نمیدونستیم که چه دعوایی هست بین اونا. من امیدوارم که جامعه پادکسترها اگر جامعه‌ای باشه، اگه اکوسیستمی باشه، اکوسیستم یعنی که رو هم دیگه اثر بگذارن دیگه. ما جزیره‌های سرگردانن که اگه بتونن هم شاید به همدیگه شلیک هم میکنن. 100%. اینو دیدم، خود من دیدم. جدی؟ آره دیدم. من خب خیلی ارتباطی چون ندارم با این جامعه، نمیفهمم که کجا چه شلیکی هم اتفاق میفته، بخاطر همین خیلی روش متمرکز نمیشم. من اینطوری بگم، من نمیدونم گناه کسی رو نمیشورم، ولی این مجموعه‌ای که کار مدیریت یوتیوب ما رو داره کمکمون داره میکنه، چند سری به ما گفته که اومدن ترافیک پول دادن که کانال مثلا شما آسیب ببینه، حتی تعطیل بشه، اومدن ترافیک فیک براتون زدن. خب این نشون دهنده چیه؟ بعد تازه ما داریم چی کار میکنیم؟ ما نرفتیم مثلا روی فضای یوتیوب متمرکز بشیم، ما داریم میریم روی اینستاگرام مخاطب برای خودمون پیدا کنیم، از کانال اینستاگرام بفرستیم روی یوتیوب، بفرستیم روی پادگیرا. یعنی کاملا اونطوری نرفتیم سراغ مخاطب بقیه، ولی دارن همچین کاری میکنه. یا سر همون شرکت کردن اون توی اون رویداد ملی تا دلت بخواد بعد ویرا گفتن اینا یه سری چیزه. خب این من میگم من سندروم لس آنجلس اسمشو میذارم. سندروم لس آنجلس یعنی که تو دیگری رو نمیتونی ببینی، خودت رو نمیتونی ارتقا بدی، پس در چه بذار بند قایق دیگری رو شل کنم که صبح بیدار میشه ببینه وسط دریاست. این کار خوبی نی. ببین نگاه کن، من که دنبال توسعه ایرانم حسین. من شخصا دنبال اینم که ایران توسعه پیدا بکنه. توسعه ایران منفعت فردی نداره، منفعت بلند مدت جمعیه. فقط برام جالبه تو این کار رو از دهه 20 اوایل دهه 20 زندگی استارت زدی دیگه. آره دیگه 18 من فکر میکنم، یعنی من خودم تو رو با چیز شناختم، یه خورشید گرفتگی آخر دهه 70 بود، 78 20 مرداد 78. آره تاریخ و اینا شدم نمیاد، ولی اولین باری که دیدم و صحبت یه برنامه زنده هم بود، برنامه زنده‌ای بود. آره اصلا من البته اونجا دستیار بودم، آقای فردرو استاد من، ایشون اونجا در واقع سکاندار این مانور فنی بزرگی بودن که در تاریخ تلویزیون ایران مانند ندارم، هنوزم نداره و خیلی کار خفن و عالی بودش. افتخار میکنم که تو اونجا سهمی داشتن و برای منم جالب بود دیگه. بعد حالا فکر کنم ماها یه سری نوجوان گذشت محمد خلیل بیگی رو میشناسی دیگه، خلیل. یه بار مثلا ما همینطوری نشسته بودیم داشتیم صحبت میکردیم، شروع کردیم خاطره تعریف کردن، بعد در مورد امیرحسین صحبت کردیم، بعد در مورد این برنامه صحبت کردیم، درباره این ایونت صحبت کردیم که یادت زنده مثلا نشون داد. ما میترسیدیم مثلا نگاه کنی. آره. خب این تاثیرگذاریه وجود داره دیگه. چه کرمی وجود داشته توی مثلا 19 سالگی که یه نفر موقع 17 18 سالم بود راستش بخوای، حالا هر چی 17 سالگی جالبه برای من بدونم پشتش چی بوده، چون همون کرمه رو دارم امروزم میبینم. آره ببین نگاه کن، اون موقع ولی فرق کرده برای من اون کرمه، اون در واقع ماجرا فرق کرد. من اون موقع ماجرا این بودش که تصمیم گرفته بودم که یه کاری بکنم نجوم و ستاره شناسی مهم بشه برای مردم،
به خاطر اینکه مثلا یه رصدخونه‌ای که توش میرفتم آموزش میدیدم تعطیل شده بودش به دلیل مشکلات مالی و این حرفا. رصدخانه آموزشی هم بود و بعد اصلا یه دفعه مسیر من تغییر کرد دیگه. اتفاقی دنباله‌داری اومدش تو آسمون و بعد در واقع رفتم تلویزیون با فؤاد رفتیم و بعد فؤاد همپای اصلی بودش که داشتیم با همدیگه کار میکردیم. اون فیلمسازی رو دنبال میکرد، من داشتم نجوم رو دنبال میکردم. یه دفعه اینا به همدیگه خوردش و تبدیل شد به یک موجود جدیدی که از دلش نهایتاً برنامه‌سازی تلویزیونی به وجود اومد. الان فؤاد چیکار میکنه؟ فؤاد همچنان برنامه‌سازی تلویزیونی میکنه، کارگردان هستش و جلوی دوربین نیست. این اومدن جلوی دوربین منم یه ماجرا و داستانی داشتش که اصلا علاقه‌ای نداشتم به این کار، چون ما همون اول که رفتیم ما رو بردن به عنوان مجری برنامه کودک، بعد از طرف ما دلمون می‌خواست کارگردان باشیم، دلمون نمی‌خواست مجری باشیم، ولی بردن مجری برنامه کودک چون بعدم نبود، خوب بود. به گذر یه جا هم کلا گذاشته دید سرشون. خودت جای فؤاد یا فؤاد جای تو رفته توی برنامه آسمان شب. آره من 2 بار مریض شدم و اینها فؤاد اومد نشست، همکارامون هم متوجه نشدن که فؤاد اون. خیلی قیافمون هم شبیه تر بود و مخاطبم نفهمید. قرار بودش مثلا 3 تا سوال پرسید و 3 تا سوالش هم درست بود، خوب بود، یعنی مشکلی نداشت، همون کاری بودش که من می‌کردم. و ببین یا همین بازی بامزه‌ایه دیگه، اینکه فؤاد اومد نشستش، این خودش به ما آدرنالین میده دیگه. ما تو همه پوزیشن‌ها برنامه‌سازی رو تجربه کردیم، از طراحی صحنه، نمیدونم هر کاری که بگی و انجام دادیم دیگه. بخاطر همین همه این سرگرمی‌ها اینا ابزارهای صحنه است. من قبل از اینکه گفتگو رو شروع بکنیم من داشتم عین این فضولا همینطور اینجا رو میجوریدم، این هست جنگ ستارگان فلان، اون انما قابه چه باحال و اینها. این پیوسته در حال سرک کشیدن به جای مختلفی دیگه. بعد وقتی که تو میری خونه مردم که نمیتونی هی نگاه کنی به چیزا و وسایلشون که میگن یارو فضوله، ولی وقتی به عنوان کارگردانی میگن که او چشم آقای کارگردان گرفته، مثلا اون عروسکر میخواد کش بره، مثلا این آنیره رو میخوام بردارم ببرم بعد از این اگه حذف شدش از برنامه‌تون من کش رفت، فقط نمیدونم کجا قایمش کنم. آخه آدم از یه چیزی خوشش میاد. میدونی خیلی برای من مهمه این آن ایر. من عاشق این چراغم حسین، به خاطر اینکه یه نگاهت به اون بوده دیگه. آن ایر یعنی که چراغ دوربینا چی؟ چراغ دوربینا هست، تالی دوربین. آره دوربینا که سویچ میکنه. این آن ایر وقتی که روشن میشد و روشن میشه هنوزم، وقتی که تو استودیو هستی تیتراژ برنامه پخش میشه، یه دفعه این چراغ قرمز آن ایر روشن میشه و تو تمام تمرکزت دیگه دوربین نگاه کردن به اون فرده و اینکه تو اون زمانی که داری اون میزانسن اون طراحی کردی بعد یه مسیر پروازی رو بری. من همیشه برنامه‌سازی رو به پرواز هواپیما، مثلا آن ایر که میگن واقعا میگه ما رو هواییم، یعنی رو هوا بودن و اینا. من عاشق این تابلو آن ایرم. هر موقع که روشن میشه اصلا به من یه انرژی میده که شبیه شرایط عادی زندگی روزمره‌ام نیست. حالا من یه خبری رو بگم. ما یوتیوب اون 10,000 تایی بشه تستاشو انجام دادیم که برنامه‌های زنده‌مون هم شروع می‌کنیم. خیلی حس خوبیه. خیلی میدونی وقتی روشن میشه، توی فیلم‌های مختلف سینمایی هم دیدیم، مثلا یادم مثلا توی فیلم چرچیل هم بود که وقتی اون چراغ روشن میشد چرچیل یه چیز دیگه، یعنی میفهمید موضوع جدیه دیگه، هر حرفی دیگه نمیتونم بزنم. این آن ایر برای من همین معنا رو داره. به نظرم میادش که علامت اینه که تو زنده‌ای. صحبتات اشاره کردی که با نگاه به فیلمساز شدن اومدی، حالا یه چند تا تجربه من میدونم بگم دیگه، حتی بازی هم کردی. نمیدونم برنامه کودک. آره شیطنت این مدلی داشتی تا رسیدید به جایی که به عنوان برنامه ساز خودتون رو داشتید میدیدید. ببین میدونی ماجرا چیه؟ ماجرا سر اینه که از من میپرسی که چرا این کارا رو کردم. من همش داشتم به یه سمت در واقع توسعه‌گری که فکر می‌کردم دارم انجام میدادم این بوده که زمین بازی برای دیگران ایجاد بکنم. چون یه زمانی هم یه کسایی برای من زمین بازی ایجاد کردن دیگه. مثلا زمانی که من مادرم نویسنده غیر رسمی تلویزیون بود. یعنی چی غیر رسمی؟ یعنی سفارش بهش میدادن. نه سفارش هم نمیدادن. مثلا اولش که اینطوری نبود. مثلا سالهای دهه 60 مثلا سریال آینه پخش میشد در تلویزیون، سریال خانوادگی بود. آینه اون بودش که معتاد بود؟ آینه عبرت اون بعدترش بود. سریال آینه سریال خیلی خاطر انگیزی بود. من یادمه که مامانم داستانهایی که مینوشت میفرستاد برای برنامه آینه. اون موقع نامه میدادن. بعد یه دفعه مثلا میدید یه داستان مثلا چند صفحه است و اینا
پست میکرد میرفتش و اینا. به عنوان نویسنده ناشناس فکر کنم که یه اپیزود آینه چیزی بود که مامانم نوشته بودن و مثلا ما میشستیم نگاه میکردم و مثلا از خنده مامانم متوجه شدم که داستانه یه خورده شبیه یه رد پای از داستان یکی از افراد خانواده ما بود و اینا. من بودم که خیلی شبیه مثلا فلانی و فلانی و اینا و فهمیدم که بعدها فهمیدم که آره مامانم میفرستاده به عنوان نویسنده ناشناس به مثلا تلویزیون. بعد سالها بعد در طی تصادفی پدرم با آقای احمد بهبهانی آشنا شدن که نویسنده سریال‌های تلویزیونی بودن. فکر کنم آرایشگاه زیبا و اینها کار ایشون بود. آقای بهبهانی و مامانم شروع کردن نوشتن یک سریال مشترک با هم دیگه. ایده و مامانم داشتن و اینها و شروع کردن نوشتن اون سریاله و خب چون آقای بهبهانی آدم معروفی بودن اسم ایشون اول میومد، اسم مامان من بعدش میومد. بعد همینطور ادامه پیدا کرد. اون سریالی که داشت ساخته میشدش و اینها برای برنامه کودک به نام مدرسه ما، دنبال بچه میگشتن برای اون مدرسه، تو تابستون داشتن فیلم برداری میکردن. تهیه کنندم خانم فراهانی بودن، خیلی در به در دنبال سیاهی لشکر اینا میگشتن. من و بچه‌های فؤاد و بچه‌های محل به خاطر اینکه فؤاد فیلمسازی دوست داشت همه پاشدیم مینیبوس اومد ما رو برداشت برد. این شد در واقع اینکه توی یکی از اپیزودا من و فؤاد یه نقشی رو بازی کردیم توی کودکیمون. به عبارتی جالبه که اونجا هم آقای فردرو کارگردان بودن، یعنی ما تصادفاً توی 2 مقطع زمانی به آقای فردرو برخوردیم. اینکه گردو میخوری توی این برنامه هم جالبه. اونایی که میشنون نسخه صوتی رو قرچ قروچ نمیشنون، نه تمیزکاری میکنن اونا. اینا رو دارم البته برای تو میشکنن. نه من تو ویروس داری الان، من از تو چیزی نمیگیرم. حالا بده دیگه، الان حرف زدیم با تنفس ویروس بیشتر فکر کنم منتقل میشه. تو برنامه سازی چه چیزایی برات اهمیت داره؟ الان میتونم توضیح دقیقی بدم چون از آقای میرفخرایی اینو یاد گرفتم. آقای میرفخرایی میگن که ارمنیا دیدی که میری ساندویچی ارمنی بیشتر بهت میچسبه، باحال‌تره. یکی به خاطر اینکه شاید نوع ذائقه غذایشون یک کوچولو متفاوته، این یکیه. ولی اصل چیزی که در ساندویچ ارمنی وجود داره مثلا ژوزف، یگانه، اینایی که توی طلایی، آره طلایی، چیزی که وجود داره اینه که کم فروشی نمیکنن. خیلی حرف جالبی آقای میرفخرایی زدن اون موقعی که داشتن راجع به این میگفتن که ارمنی و ساندویچشون پره، مثلا با کاهو اینا پر نمیکنه، کالباس رو قشنگ میده بهت میخوری و اولویه رو قشنگ میده. من فکر میکنم که اون چیزی که برای من جالب و مهمه توی برنامه‌سازی تلویزیونی، حالا در واقع در پادکست، اینه که کم فروشی نباید کرد، باید کامل بری سر صحنه. خیلی وقتا به من میگن که چرا اپیزود نصفه منتشر میکنی، چرا چند وقت عصر حجر منتشر نمیکنی؟ چون هنوز دم نکشیده. من برای چی جنس بی خودی بدم دست مخاطب، بگم که من میخوام منظم باشم به بهانه منظم بودن، بیام در واقع جنسی رو بدم که هنوز من خودم دفاعی راجبش ندارم. به من میگن که کی منتشر میکنم، هر موقع آماده بشه، هر موقع دم بکشه. این چایی میشه چای کم رنگم خورد و هنوز در واقع دم نکشیده خورد، ولی باحال نی. چای جوشیدن باحال نی، بعد به موقع باشه. در واقع اون اتفاقه. من تمام تلاشم اینه که به موقع باشه، ولی خب یه وقتایی هم هستش که دارم الان توضیح بی خودی میدم به خاطر که خیلی وقتا تأخیر در انتشار پادکست ها به دلیل مثلا یه دفعه اوج گرفتن افسردگیمه. یه دفعه افسردگیم اوج میگیره و یه روزایی میشه که اصلا دیگه خیلی حوصله نه، هی عقب میافته. کارگردانه میگه انرژی بهت نمیده، حالت خوب نمیکنه. چرا؟ ولی به هر حال افسردگی پدیده چند وجهیه. اینکه تو امروز به روی من آوردی که مثلا نمیدونم 20 سال تو تلویزیون کار کردی، بعد الان اومدی مثلا چرا پادکست تولید میکنی، من اسمشو از ناتوانی نمیدونم. من در واقع یه چیز جدیدی ایجاد کردم برای خودم، یه مفهوم جدیدی ایجاد کردم. ولی به هر حال من دوست دارم بیشتر در مورد تفاوتش بدونم، برای همینم برام دغدغه. نه من همش چون تو میدونی سالها ازش فرار کردم دیگه. تو میدونی چه اتفاقی ما داریم تجربه میکنی؟ اعتیاد آوره دیگه. حالا تو مخصوصا برنامه تلویزیونی که باشی 20 میلیون آدم دارن تو رو میبینن. بعد اون برنامه‌های اصلیت از استودیو میری بیرون، از راننده تاکسی تا سلمونی تا نمیدونم رستوران تا رفتگر، همه قیافه تو رو میشناسن و بهت بازخورد میدن. یهویی این تموم میشه، درشو میبندن، به زورم میبندن و تو میمونی خودت. از این بدتر میدونی چیه؟ چی؟
یه چیز خیلی بدتر از اینا وجود داره. تولید کنی منتشر نکنن. نه. چی په؟ از این بدتر اینه که تو رو ببینن آدما و ازت بپرسن کجایی، نیستی چرا دیگه. فکر کنن تو انتخابت. نه. اکثر کسایی که ممنوع کار شدن در سینما، تلویزیون، در رادیو، در جای مختلف، در رسانه اصلی، من فکر می‌کنم اصلی ترین رنجی که میکشن اصلا از کار نکردن نیست، از اینه که دیگران ازشون میپرسن چرا دیگه نیستی. این چرا نیستی یعنی انگار که از یه مرده بپرسی که چه خبر، اوضاع چطوره. این خیلی برای اونی که میشناختنش قبلا بهش فیدبک راجع به برنامه‌اش میدادن، این چرا دیگه نیستین خیلی دردناکه فکر میکنم. یعنی چون مواجه هم شدم، دوستای زیادی داشتم که اینطوری شده. این چرا دیگه نیستی ویرانگره. چرا دیگه نیستی یعنی که کاری کردی، مثلا نمیدونم اختلاسی کردی، نمیدونم کار بی اخلاقی کردی، اخراجت کردن، چی شده، اینا رو در بر داره. این که دیدی آخرش با تو هم این کار کردن، اینو داره. بعد این که بیا نتیجه خوشرخصیاتو بگیر، اینو داره. این که خانواده، نزدیکانت، مهمونی قبلا یه جور دیگه به تو نگاه میکنن، اینجا یه جور دیگه. تو ممکنه نگاه هم نکنن اصلا به تو، ولی تو فکر می‌کنی دیگران دارن یه جور دیگه بهت نگاه میکنن. اینه که اون آدمایی که میبینی که بعد از این که مثلا ممنوع کار میشن میرن یه دفعه رفتار هارد انجام میدن، یه رفتار عجیبی انجام میدن که غیر عقلانیه. علتش اینه که حمله به روان اون آدم شده. من پادکست بهم کمک کردش که این اتفاق نیفته. من فیلم سینمایی که کار کردم، پادکست رو انتخاب کردی برای اینکه انتخاب کردم برای بقا. یعنی من گفتم من جریان تجربه‌ای که به دست آوردم من میخوام ادامه بدم، ضمن اینکه همه اینا در یک زمان جالبی رخ داد. حسین، برای من اینطوری بودش که پادکست برای من معنیش این نبودش که من تلویزیون نمیتونم کار کنم حالا بیام پادکست کار کنم. نه، خیلی زود فهمیدم که رسانه مهمیه، فهمیدم ابزار مهمیه، نگم رسانه چون خودم خیلی مطمئن نیستم که رسانه است. من فهمیدم که ابزار بروزیه. یوتیوب برای من ابزار بروزیه. باید در واقع این مدیوم های جدید رو تجربه کنم که اکسپایر نشن. من الان معتقدم با اطمینان نسبت به همکارای دیگم که بروزی. در تلویزیون باقی موندن و دارن کار میکنن، من آدم بروزتریم. یعنی میدونم که الان داره جریان رسانه‌ای جهان کدوم سمت میره. اصلا به نظر من برنامه سازی که در یوتیوب برنامه نسازه، برنامه سازی رو هنوز بلد نیست. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه تو داری همش ارتزاق میکنی از پاور زیاد تلویزیون. اینجا تو میشینی همینطور هی میبینی که ویوت که میره بالا یا نمیره بالا نگران میشی، میره بالا میگی که آخ این خوب شد، نکنه بعدی اینقدر خوب نباشه. بعد ایرانیام سخاوتمند نیستن، سابسکرایب نمیکنن، دکمه رو نمیزنن، نمیدونم چرا. یعنی تو میبینی که میگی که آقا این 30,000 بار دیده شده، چرا 3,000 تا اشتراک نداره؟ به خاطر اینکه خب من فقط سهل انگاری میکنم. نمیدونن مخاطبای یوتیوب که اون دکمه اشتراک رو زدن که مجانی هم از چیز خاصی نیستش، چقدر ارزشمنده برای تو. یعنی فیدبک خوبیه. خلاصه من فکر کنم که همه اینا به من کمک کرد. یعنی همون بدسلیقگی و بددلی که در شبکه 4 اتفاق افتاد به من کمک کردش که من در جریان روز رسانه‌های جدید خیلی دور نشم، باقی بمونم، یه درآمد بخور نمیری هم داشته باشم که خیلی وقتا بخورش نیست ولی نمیرش هست. یعنی بقای خودت هست و از همه مهمتر این که روانم رو حفظ بکنم. من اینجا اونقدر برام امن بودش که حرفایی بزنم که عموما جایی نزدم، یعنی دلیلی ندیدم بگم یا جای امنی نبوده. ولی تو اینقدر هم لطف داری، همین که این فضا اینقدر فضای امنیه، یه فضای کنج دنجیه که آدم میتونه حرفاشو بزنه و به خاطر همین اینقدر راحت دارم حرفامو میگم دیگه، که میگم که دقیقاً ترسا کجاست، خوشحالیا کجاست، نگرانیا کجاست. تو این همکاریایی که داشتی با جوونا هم کار کردی. خیلی. اینا چه چیزی رو بهت اضافه کرده؟ زنده موندن، بقا. یعنی من اولین باری که یه دوستی به نام کسرا متولد فکر کنم دهه 80 ازش پرسیدم که هشتگ‌های یوتیوبمو چی بزنم و اون به من گفتش من این آسمان شب است رو با هشتگ‌های کسرای که دهه 80 زدم، چون دلم می‌خواست اونا ببینن منو. من گفتم که اون هشتگ اونه که منو میتونه بالا ببره و یاد باید بگیرم ازشون. جالب. من خودم میگم چون احساس می‌کردم تو خودت هم این کارو داری می‌کنی دیگه. آره، من
احساس میکردم خیلی فاصله افتاده، نمیتونم خیلی بفهمم. ما یه زیر مجموعه داریم درست میکنیم اسم زیتاک. زیتاک. آره. که مختص به احتمالاً منتشر شده وقتی که این اپیزود منتشر بشه. داریم میریم سراغ مشاغلی که بچه‌های دهه 80 و 90 وقتی ازشون میپرسی اسم میبرن و اصلا زمان نوجوانی که هیچی، جوونی ما هم وجود خارجی نداشته. مثل استریمر، بلاگر، اینفلوئنسر، واینر، یوتیوبر، رپر. یعنی اینا چیزاییه که خیلی نوعه دیگه. و کسایی هم که شناخته شدن توی این حوزه اکثرشون بچه‌های زیر 30 ساله. حالا خیلی بخوام مثلا لطف کنم بگم زیر 30 ساله، زیر 24-5 ساله، ده 80-ایه. دارم میشینم با اونا صحبت میکنم که هم بیشتر بشناسمشون، هم مثلا خود اون فعالیته و جنس کاری که دارم میکنن رو بشناسم. خیلی کار خفنیه. امیدوارم خروجی‌ها باحال بشه. زیتاک منظور زی زندگیه؟ نه، نسل زی. نسل زی؟ خیلی باحال گفتی ها. آره. اونم زی فارسی هم. مثل شادزی. بله. چرا همش اسمای برنامه‌هاتو انگلیسی انتخاب میکنی؟ چون هدفم اینه که کوزیکورنر رو تطبیق کنم به مجموعه برنامه بین‌المللی دیگه. ما روی کاغذ داریم که از سال 4 اولین شو انگلیسی زبانمون هم استارت بزنیم. اسمش هم میلیونرز کلابه. میلیونرز کلاب. چه اعتماد به نفسی. آره داریم. حسین کوزیکورنر خودت کجاست؟ متفاوته. دوره‌های مختلف، جاهای مختلف بوده. ولی بیشترین چیزی که توی این سالا فهمیدم، من پرسیدم ازش بجای که اون از من بپرسه. نه باحال دیگه، داریم گپ میزنیم با. چیزی که برای من جالبه اینه که هر بار که من فعالیت فیزیکیمو بالاتر بردم، ذهنم هم فعالتر شده، خلاقتر شده. حالا چیزهای مختلف بوده دیگه، با دویدنه بوده، با ورزش کردنه بوده، با پیاده روی بوده. این اتفاقیه که تجربه کرده. برای تو چی؟ میگم، ولی قبلش بپرسم تو به مردن فکر میکنی؟ خیلی، مخصوصا تو این چند ماه اخیر. چرا؟ من خواهرزادم فوت کرد. آره. چند سالش بود؟ 19. چقدر متاسفم. قربونت برم. اون قابم اون درست کرده بود دیگه. اومد رست. اسمش چیه؟ مانا هلما. یه 2 تا اسم داشت. مانا هلما. اسم شناسنامه‌ایش مانا بود، دوستاش هلماش صدا. ولی مانا هستش دیگه، چون میمونه دیگه. آره. خواهرزاده؟ تو داییش بودی؟ آره. پیروز تولد 20 سالگیش بود. خیلی متاسفم. قربونت. بعد این چند وقت خیلی ذهنم درگیر شد. فکر کن کی بمیری؟ من یه بار خب میترسیدم بمیرم، برای همین زندگیمو زیر و رو کردم دیگه. چند بارم حالا تجربه نزدیک نمیشه گفت. رفتم یه تجربه عجیبی هم داشتم دیگه. جدی؟ آره، من سال 88 فشار مغزم رفت بالا، نصف صورتم فلج شد. 2 هفته بیمارستان بودم. چشم چپ بود، 2 تا لخته تو سرم بود. گفتن 6 ماه بیشتر زنده نیست. یه شانس آوردم دیگه. ولی بازیم عوض شد از اون موقع. تجربه باحال زیاد داشتیم دیگه. باحاله مردم. مثل مشته. یه جایی اگه خوش شانس باشی، چشات باز باشه، حواست باشه و بهت میخوره، اصلا یه جوری دیگه زندگی رو نگاه میکنی. تو تجربه نزدیک نداشتی خودت؟ عزیزترین کسات چی؟ اونا چی؟ بابام آره دیگه. کی بود؟ تو کرونا. به خاطر کووید؟ منم بابام تو کرونا مرد. آذر 99. 5 دقیقه هم نشد. 5 دقیقه نشد چی؟ ایست قلبی. یعنی ونتیلاتور اینا بهشون نصب شد؟ نه تو خونه. خواب بیدار میشه، خیس عرق و حالش بد و فلان و اینا. و دیگه تا ما خودمون رسوندیم اورژانس اومد و قلبش رو داشتم سوار آمبولانس میکردم تمام که. خیلی متاسفم. قربونه. ولی اینا به نظرم خیلی تجربیات جالبیه. تلخ است، سخت است، سنگینه، ولی جالبه. من خیلی ترس بزرگی راجع به مامانم دارم و چیز دیگه کابوسمه دیگه. چند سالشونه؟ 80 سالشونه، ولی به هر حال اصلا تو بگو 150 سالشونه. میترسم دیگه. این بزرگترین ترس زندگی همینه. منم خیلی الان تصمیم گیریام منوط به مامانه. آره، چون مسئولیتش با منه دیگه. خودت میدونی چقدر سخت و سنگین میشه. چند سالشونه مامانه؟ مامانم امسال میشه 69 سال. خب خدا رو شکر جوونه. آره.
ولی باز بالاخره آره همیشه این نگرانی ذهن درگیر هست دیگه، تو هر شرایطی هم درگیر هست. پدرت فوت کرد چی تجربه کردی؟ من با بابام خیلی خوب نبودم دیگه. من ولی چرا؟ کاری که میکردی و دوست کمبود نداشت؟ شناخت. نه من اتفاقا هر کاری کردم علیه کارهایی بودش که در زندگیم بابام نکرده بود. یعنی میتونست کارهایی رو بکنه که نکرده. مثلا من کارمند نشدم به خاطر بابام، چون بابام به واسطه اینکه کارمند بشه دنیای هنر رو از دست داد. قله هنر رو حتی باید بگم از دست داد. بله، در آواز، در موسیقی رو قله، به خاطر که کارمند بشه نگرانی از فقر از دست داد. ولی خب البته من الان میتونم بفهمم که محیط خوبی رو برای من درست کرد، برای اعضای خانواده من، که ما اگر اینجا هستیم به خاطر قربانی کردن خودش برای خودش بود. نمیگم برای من بوده، برای خودشون بوده، مثلا استیبل و آره دیگه، می‌خواسته پایدار باشه دیگه. ولی خب به من این شانس داد که من بتونم رشد بکنم، یعنی معاشرت و مجاورت با کتاب، نمیدونم معاشرت و مجاورت با موسیقی، همه اینا کمک کرد که خوش سلیقه تر یه خورده نگاه بکنم. معاشرت و مجاورت با آدم‌های خیلی باحال، خیلی آدم‌های جالب، منجر به این شدش که بتونم در واقع ارتباط بهتری برقرار کنم. اصلا حسین من یه آدم خجالتی به تمام معنا بودم، حالا شاید الان به نظر بیادش که نیستم، به خاطر اینکه من وقتی میام پشت میکروفون تازه یه خورده جامو پیدا میکنم وقتی اون آن ایر روشن میشه. ولی قبلش من عموما آدم خجالتی ام. بعد نکته جالبی که وجود داره، من حتی لکنت زبان داشتم یه زمانی توی دوره راهنمایی، لکنت زبان داشتم و نمیدونم چطوری رفع شده. احتمالاً گذشت زمان و فلان و این حرفا، حالا یه چیزایی پیش اومده و اینها، ولی بدون اینکه مثلا بره گفتار درمانی و اینها نبوده، حرفا بد میچرخیده، یعنی حتی حرف زدن درستم بلد نبودم به اون شکل. ولی به هر حال پدرم زمین بازی جالبی رو برامون فراهم کرده بود دیگه. اول از همه خوب خودش دایره واژگانش زیاد بود، ما در مجاورت با کلمات متفاوت و زیاد بودیم، ولی در عین حال رابطه‌ام خیلی خوب نبود، به خاطر اینکه پدرم یه دوگانه‌ای بود بین یک مرد خیلی سنتی و یک مرد خیلی مدرن. این وسط گیر کرده بود و ترک برداشته بود. خاطر همین یه وقتایی میرفت اینوری، یه وقتایی میومد اینوری، یه وقتایی میرفت اینوری. ولی خب نسبت به پدرشون 50% جلوتر بودن، لااقل 50%ش مدرن بود و این مدرن بودنه از دلش در واقع شاید ما تونستیم شانس داشته باشیم که یه خورده متفاوت‌تر به اطراف نگاه بکنیم. مامانم هم که کارمند بانک بود، یعنی بعدش مستمری بگیر، خوشبختانه ورودی مالی 2 تا کارمندم بودن دیگه، یعنی یه بازنشسته یه کارمند و بعد اونم که بازنشسته. ولی اینکه رابطم با بابام چطور بودش، رابطم خیلی محترمانه بود، انعطاف داشت درش، برخلاف فؤاد که منعطف نبودش، یعنی رفتارای چکشی شبیه خود بابام انجام میده. رفتار چکشی یعنی که مثلا اگه بهش بگن که برو مثلا دبیرستان، پا میشه میره هنرستان، بعد به کسی هم نمیگه. 6 ماه بعد بابام مطلع شد که رفته هنرستان صدا و سیما. بعد خلاصه همین ماجرا به کنار، این بابام این شکلی بود دیگه، یعنی ولی به هر حال من بخش زیادی از خودمو که تو آینه میبینم بابامو میبینم. حالا چرا ذهنت درگیر مرگ بود؟ گفتم از خودت بپرسم، به خاطر که این روزا منم بهش فکر دارم میکنم که یه لحظه همه چی تموم که میشه، تو باید ببینی که این شمشیر جنگ ستارگانه، چی باقی میمونه ازت. یعنی و الان من خیلی خوشحالم که هوش مصنوعی اومده. من مطمئنم که فراموش میشم بعد از مرگ، ولی مطمئنم که هوش مصنوعی منو فراموش نمیکنه و من خیلی خوشحالم از اینکه هوش مصنوعی اومده. داری خودتو گول میزنی؟ اصلا تو محتوایی که تولید کردی، محتوایی که من تولید کردم، اینا در حافظه فضای ابری یا در دنیای دیجیتال باقی میمونه و این جاودانگی ماست. پادکست بلکاتو شنیدی؟ نه، چیه؟ یه پادکست داستانی رامی مالک هم بازیگر اصلیشه. یه جوون تهیه کننده رادیو داره
توی یه شهرستان دورافتاده‌ای تو امریکا. رادیوش رادیو اولد اسکول دیجیتال نیست. میکروفونش لامپیه، نمیدونم با ژنراتور کار میکنه. بوم. تمام تکنولوژی صفر میشه. تلفن قطع، برق قطع، اینترنت قطع. تنها ابزار میشه این سیستم آنالوگ. این آدم تنها کسیه که همچین چیزی داره و شروع میکنه برنامه تولید کردن تا بفهمه چه اتفاقی داره میفته. و حالا تو فصل اول یه عده‌ای حمله میکنن به این شهر به خاطر اینکه میدونن یه چیزی داره مخابره میشه. کل آمریکا بلک آوته، سیاهی مطلقه، تاریکی مطلقه، ولی یکی یه صدایی رو داره مخابره میکنه. و تو فصل دوم فلش بک فلش فوروارد میشه. خیلی جذابه. الان داشتی میگفتی من به این داشتم فکر میکردم خب ممکنه در لحظه تمام اینا هم نابود بشه. ممکنه ولی احتمالش کمه. چی میمونه ازت؟ من فکر میکنم مجموعی از محتوایی که تولید کردم. کافیه؟ از سرم هم زیاده. من دنبال محتوای فقط نیستم. ببین نگاه کن، تفکرم برش باقی میمونه دیگه. یعنی اگر که مثلا تو میخوای، قبلا آدم مثلا آقای ونگوگ محدود به تابلوهایی که ازش باقی مونده و یک داستانی که نمیدونیم چقدرش درسته چقدرش غلطه. الان دقت اطلاعاتی که راجع به من و تو وجود داره در دسترس هستش برای هوش مصنوعی خیلی زیاده. من نمیگم من ونگوگم یا تو ونگوگی، من میگم که به هر حال ما به یاد میمونیم این تمام تلاش بشر بوده برای جاودانگی. ما همیشه میگم، فکر کنم توی چند تا از اپیزودا هم گفتم من فقط دنبال اینم که وقتی مردم نمیرم با این کار. به نظر من این اتفاق افتاده و حالا حتی نمیام بگم مثلا تاثیرگذار از اون جنس باشم که آگاهی، یعنی ارتباط عمیق قلبیه برام اهمیت داره. تو توی چند تا پروژه‌ات این کار تونستی بکنی، خوش به حالت. من نمیدونم تونستم تا حالا بکنم یا نه. کجا این کار کردم؟ الان آدما مثال در رابطه‌ای که با رختکن ساختن واقعا دلشون تنگ میشه. دیشب اپیزود بهزاد، گفتگوی من بهزاد منتشر شد دیگه. یه بخشی از کامنت‌های زیرش اینه که پس کی میاد؟ آره، کی اپیزود جدید میاد؟ لحظه شماری داره میکنه. زمین بازی بهزاد نه زمین بازی منو. باشه، تهیه کننده‌شی بالاخره. میفهمم، نه اصلا درش شاید اثر خیلی زیادی هم داشته باشه و من از این خیلی خوشم میاد حسین. یعنی اینکه تو مهمونی بگیری، یکی فرشاد نگهدار ازم پرسیدش که الان چی بهت بدن خیلی خوشحال میشی؟ گفتم یه ویلا در حوالی تهران و اونقدر پول که بتونم هی مهمون دعوت بکنم بیان خونم، یعنی خونم بشه محل مهمونی آدما. خیلی جالبه ها، یعنی خیلی شغل خوبیه. قشنگ ظرفا رو بذارم تو ماشین ظرفشویی بشوره، بعد فردا شب دوباره مهمونی. اون وقت بتونم مهمونی بگیرم. من فکر کنم با ساختن پادکست یا ساختن برنامه تلویزیونی من همش مهمونی گرفتم به عنوان تهیه کننده. اول از همه به خودم خیلی خوش گذشت. بعد بقیه همدیگر رو دیدن، دیگران رو دیدن و خیلی کیف میده. و بعد الان به کمک اینترنت صدای ما باقی مونده. یعنی ما ممکنه از من در دسترس من نباشه چتی که کردم، ولی یه جای این چت وجود داره دیگه. اینطوری نامه نیست. من چند روز پیش یه کاغذی پیدا کردم تو آسانسور، توییتش خوندم. آره، نامه عاشقانه بود. من جان. آره، اول از همه بگم که من چون به اومدن تو توییتر گفتن که چقدر تو بی اخلاقی نامه مردم رو خوندی، من یه سوال دارم. واقعا اگر نامه کسی به، اولا که من نمیدونستم نامه عاشقانه است، به خاطر اینکه الان دیگه آدما برای همدیگه وایس میفرستن و چتشون رو میفرستن. اگه آدمای خوش‌ذوقی باشن، اگه خوش‌ذوق باشن، یعنی اونه. من که تو موبایل کسی نگم، بعد یه نامه از تو آسانسور کاغذ افتاده باز کردم و دیدم این یه داستان عاشقانه است، یه نامه عاشقانه است. و من اینو تو توییت هم ننوشتم که طبقه دوم آسانسور نگه داشت ولی کسی در رو باز نکرد و من رفتم در واقع طبقه بعدی. یعنی این احتمالاً اونی که انداخته بوده برای طبقه دوم زده بوده و دومی باز میکرده. شاید اون دومی دیده پره در رو باز نکرده. و من البته نامه رو گذاشتم سر جاش،
و اومدم از آسانسور برای اینکه بیرون. طبیعی باشی یه لگدم روش میزدی. نه ولی برام جالب بود که آدما اولا که خب محتواش خیلی سریع داشتم یه نگاهی مینداختم، فهمیدم کلیتش رو فهمیدم، ولی اینکه اون اولش نوشته بود جان جان، صداش کرده بود جان جان یا جان جان، نمیدونم فرد کسره نذاشته بودش، اینا اعراب گذاری نداشت، ولی من جان جان خوندم. منو یاد مثلا یکی از آهنگای محمد نوری انداختش، بعد خیلی کیف کردم، یعنی اصلا روزمو ساخت دیگه. آدما دیگه ما کاغذ نیستیم، ما آنالوگ دیگه نیستیم، ما دیجیتالیم. زندگی دیجیتالی ما کمک کرده که رد پای دیجیتالی ما باقی بمونه و من خیلی خوشحالم که از من رد پای دیجیتالی که باقی میمونه مجموعه کارهاییه که درش یک کوچولو صدایی از من هست و شاید در آینده هوش مصنوعی بتونه تحلیل داشته باشه که بگه که ازش اگه یکی بپرسه سیاوش صفاریان، بگه که سیاوش صفاریان پور این بود، اینطوری نگاه میکرد. مسئله میدونی چیه؟ تو رو تو توییتر ماهوی بهش نگاه آره کنه. تو رو تو توییتر بدون نگاه کردن به سابقت آدما میسنجن و متهم میکنن یا تشویق میکنن، بیشتر متهم میکنن، اصلا نمیرن نگاه کنن ببینن که پشت سرت سایت چه شکلیه. همه همین تصویر دو بعدی رو نگاه میکنن و به راحتی و آسونی راجبت نظر میدن. من به نظر دادن هوش مصنوعی بیشتر خوشبینم. جالبه. میره دیتا رو جمع میکنه از جاهای مختلف. ما یکی از مهمونامو مسیح مقدم نزدیک 17-18 سال بود، کل زندگیشو لاگ میکرد. این همه چی شو، ساعت بیدار شدن، فلان جا رفتم، فلان خیابون رفتم، تو ترافیک انقدر بودم، میخواستم تصمیم گیری کنم، انتخابم این بود. بعد تمام این داده ها رو که مکتوب تو کامپیوتر بود داده بود هوش مصنوعی و ازش سوال میپرسید، با این API که وجود داره هوش مصنوعی خودش رو بالا آورده بود، ازش سوال میپرسید، جای اون جواب میده. در واقع انگار حافظش رو منتقل کرده بوده به یک موجود دیگه که هم اون موجود همزادشه. حافظش یا خودآگاهیشو؟ من فکر کنم که حافظشه، چون خودآگاهیه فکر کنم یه خورده دقیق تر رفتار میکنه. چون تو ما هممون الان ببین این دوتا دائم داره همه چیز منو مانیتور میکنه و این ضبط از میکنه. این انگشترهای هوشمنده. آره اینا. من تا ندیدم ببینم. 3 تا سنسور داره. میترسم دستم بکنم برم توی دنیای دیگه. گشادم میتونم رو سرم بذارم. خب الان داره همینطوری میشه دیگه، یعنی تا بخوای چشم هم بزنی کلی ابزارهای پوشیدنی داره میاد. بعد ما فکر کنیم که آره، بعد ببین نگاه کن، این که به من هوش مصنوعی بگه که ببین تو اصلا عددی نبودی، خیلی برام جالبتر از اینه که یه نفر توی کامنتی بنویسه که تو هیچ دستاوردی نداشتی. من میگم اگه هوش مصنوعی اینطوری میره نگاه میکنه، میگرده ببینه کاری که کردم چیه، مقایسه میکنه با آدمای دیگه، فوقش به من میگه تو اصلا بدکار بودی، تو اصلا نمیدونم مزدور بودی، تو فلان بودی. هوش مصنوعی با دقت بیشتری منو میسنجه. من تمام زندگیم گذشته به این که یاد بگیرم سوال بپرسم و به دیگران یادآوری بکنم که حق دارن سوال بپرسن. چطوری سوالای بهتری میپرسی؟ با دقیق تر کردن سوالات، با کنجکاو باقی موندن. خیلی مسئله مهمیه. چند روز پیش داشتیم با دوستم احسان صحبت میکنم سر این که چرا ابرا این شکلی هن؟ چرا یکی صافه یکی اینجوریه نه فلانه؟ علت علمیشه. چرا باید یه ابری قلمبه قلمبه باشه؟ چرا مغناطیسیشه؟ چیه؟ من فکر کنم به دلیل جریان هوای متفاوتی که تو ابرای ارتفاع پایین توی تراکم زیاد وجود داره، میخواد یه چیزی که خیلی بزرگه جمع بشه دیگه، انگار تو بغچش میکنه. حالا این جریانای هوا هی فرش میده، در واقع هی قلمبه قلمبه میشه. خیلی به نظرم ابر کومولوس به نظرم موجود محترمی شد، موجودیت پیدا کرد. بعد ما این همه چیز کنارمونه و نمیبینیم مثلا که یا نمیپرسیم چرا این شکلیه. وقتی تو میپرسی چرا این شکلیه، ابر چرا این شکلیه، میتونی بپرسی که چرا رو خط آبر پارک کردی، میتونی بپرسی که من چرا امروز حالم خوب نیست، میتونی بپرسی که من چرا اینجوری با طرف مقابل صحبت کردم، چرا این چه طرز برخوردیه، چرا اینطوری کات کردم. بعد این چرا اینطوری کات کردم، قطع کردم رابطه عاطفیمو یا رابطه کاریمو، این اگه من بهش هوشیار بشم دفعه بعدم آیا همین کارو میکنم؟ اون آگاهی من، اون زیر آگاهی من
اون کانشسنس من در واقع منو داره پیش میبره دیگه، ناخودآگاه. الکی اسمش گذاشتم ناخودآگاه من نی. اون بخشی از منه، یه من دیگه ای منه. شد شبیه خسرو شکیبایی. اگه این منه. تو مستند The Story of God رو دیدی؟ بله. تو یکی از اپیزودا میره با 2 دانشمند 2 خانوم صحبت میکنه که یکیشون اومده بودش هر روز بکاپ میگرفت از مغز پارتنرش، برداشته بود اندرویدش هم ساخته بود. مورگان فریمن میشینه باهاش صحبت میکنه. الان داشتی اینطوری میگفتی این تصویر اومد تو ذهن من که ما چی؟ ما یعنی الان تکنولوژی داره پیشرفت میکنه، میتونیم خودمون رو کپی کنیم. جرأتشو داری کپی کنی خودتو؟ حافظت رو بگن الان مثلا این ارتباط مثلا فلان رو برقرار میکنیم، تو فقط اجازه بده ما حافظت دانلود کنیم. نه الان نه، ولی حاضری یه بخشش رو بدی برای اینکه جاودانه بمونی. آره. ولی مسئله من همینه، این یه بایاس ایجاد میکنه که تو همه چیز رو نمیدی، اصلا دلت نمیخواد همه چیز رو بدی. مثل اینکه من یادم رفته بود لکنت زبان داشتم، یادم رفته بود برای بقام، ولی نمیتونستم زنده بمونم، نمیتونستم اجرا بکنم. شاید اگه یه نفر فکر کنه که لکنت زبانش برگرده میتونه بشینه جلوی دوربین صحبت کنه، نه. مغز منو گول زده بوده، اینو پنهان کرده بود. فاد یادم انداخت که به خاطر که تحقیر بکنه، نه، یادم انداخت فلان معلم تو رو اینطوری به خاطر این مسخره میکرد. من راست میگه، من لکنت زبان داشتم. مغز ما رو در واقع یه جایی گمراه میکنه. جالب داری میگه. برای بقامونه ها. اگه هر روز یاد باشه که پدرت چطوری از دست رفت دم آمبولانس، میتونی زندگی تو ادامه بدی؟ اون تصویر اوکی بود، 2 تا تصویر بدتر وجود داره، اونا اذیتم میکنه. ولی همش یادت نی. مغز تلاشش میکنه که هی گمش بکنه. دقیقاً. گم نمیشه ها. ولی تراپیست میدونی چیکار میکنه؟ خیلی جالب. من اینو تو فیلم کاپیتان من یاد گرفتم. متخصص که بلده کارو، خاطره ها رو میاره بیرون جلوی چشتو، میگه نگاش کن، میبینیش، بعد دوباره میذارتش سر جاش. هر دفعه که میره سر جاش دیگه اون جای قبلیه نیست، انگار زمین حرکت کرده تو مدارش، همونجاست، دستش برگشته موازی همونجا، ولی یه جای دیگه است. دوباره میاره بیرون، میبره داخل. انقدر در واقع میاد نوع نگاه تو به اون تصویر عوض میشه. کم کم میگه این شکلیه، ترس نداره، نمیدونم غم نداره، فلان داره ها، ولی اونقدر شبیه قبلش نیست. با من واقعا یکی از چیزایی که خیلی خوشحالم و خوشوقتم اینه که پیوسته پیش متخصصای روان رفتم تو این سالها و خیلی از روزای اولش که مسخره می شدم، بعدش گفتن که دیوونه‌ای، بعد می گفتن، من همش سعی کردم هر جا که شده بگم من میرم پیش روانشناس. اگه افسرده بودم تو رادیو اعلام کردم یه روز که من افسردم، این به تشخیص دکتر روان پزشکمه، الان دارم دارو میخورم. برنامه زنده بود و بعد همه گفتن که چقدر رفتارت شجاعانه بود. راستش بخوای شجاعانه نبود، با ترس اینو گفتم، ولی گفتم بذار بگم که اینقدر این برچسب دیوونه رو به آدما نزنن. بعد یکی گفتش که می‌خواستی ترحم جلب بکنی. گفتم خب اصلا جلبم کنی ممکنه، ولی اصل جلبم کنی بعد ترحم جلب نه من ولی هوشیارانه برای این که این قبول دارم، من موافقم. آره آدم میخواد خیلی وقتا دوست داره ترحم جلب بکنه، به من توجه بکنی. آره. خب ولی اونجا در واقع من با آگاهی کامل از آنتن رادیو اینو اعلام کردم، فقط برای این که دیگه اولا که اون شکل هیرو بودنی که آدما از مجری رادیو تلویزیون دارن رو بشکنم که اینم مثل بقیه است، اینم مثل توه. و انقدر بازخورد مثبت بعدش گرفتم. میگم تو بین همکارانم گفتن وای تو چقدر آدم شجاعی هستی، اینو گفتی، نمیترسی برات بد بشه دیگران قضاوت کنن. اینا انقدر میگم تا برای آدما عادی بشه که افسردگی بخشی از زندگی قرن 21 انسانه و اگر بی توجه بهش باشی یا انکارش بکنی بده، ولی اگر آگاه بهش باشی میدونی که یه جوری باید یه کاریش بکنی. متوجه. عادی نشده برات چی؟ کاری که داری انجام میدی؟ تکرار گفتگوها با آدما. اگه برای یه بچه بازی کردن عادی میشه، برای منم عادی شده. من فکر نمی‌کنم هیچ موقع. من خیلی این سوالو میپرسم که عادی نشده؟ نه بحث عادی شده نیست. مثلا از هایده هم همینو پرسیدم، گفتم تو 40 چند سال داشتی میرقصیدی؟ چجوری 40 چند سال رقصیدی؟ دارن بازیشونو میکنن ایشون.
من خودم آخه از این جنس نیستم، هی کنجکاویا میاد سراغم، یقمو میگیره با خودش برمی‌داره میبره اینور اونور. بعضی آدما که یه سری کارا رو طولانی مدت یک عمر انجام میدن، برام جالبه بدونم چجوری این اتفاق میفته. بازیگوشن دیگه و البته خوش شانس، چون یه عالمه بازیگوش بدشانس هم هستن که هیچ موقع به این میز و اینجا و پشت این میکروفون نمیرسن. من به نمایندگی از اونا اینجام، نه به نمایندگی از همه اونایی که برنده بودن و خوش شانس بودن. منم شانس آوردم، تلاشم کردم، ولی خیلی شانس آوردم. اونایی که یه ردی دارن که دیگران ببیننشون، اونا شانس آوردن. من برنامه رادیویی ریل وان پلیر رو یادت میاد؟ نه. یه نرم افزار بود اون زمانی که یاهو و یاهو مسنجر رو این داستانا خیلی برجسته بود، اواخر دهه 70 اول دهه 80. بعد تو میرفتی روی رادیوها و یه فایل مثلا 1 کیلوبایتی دانلود میکردی، میومدی توی ریل وان پلیر مینداختی، رادیو رو پخش زنده شو شروع میکرد برات انجام دادن، ولی به صورت آنلاین گوش میدادی. قصه برای زمانیه که اینترنت دایال-آپ بود. من یه رادیو امریکایی رو رفتم گوش میدادم، اگر اشتباه نکنم اوردینری پیپل یا یه چیز توی مایا بود اسم برنامه. این یه استودیو سیار درست کرده بودن، میرفتن تو خیابون، آدمای راهگذر معمولی رو سوار میکردن، میشستن باشون گپ میزدن. الان داری میگی که یه عده حالا خوششانس نیستن، میدونم واقعا هر کدوممون یه قصه‌ای برای خودمون داریم که میتونه تاثیرگذار باشه برای بقیه دیگه. این خیلی جذابه. فقط باید مواد اولیه هست، فقط باید یه دستور طبخ درست داشته باشی، نسبت‌ها رو با هم دیگه بشناسی، یه آشپزی باید بکنی دیگه، خوش سلیقه باشی. نمیدونم، الان دارم بلند بلند فکر میکنم که این نظر رو دارم. من فکر میکنم که انسان بعد از این یه خورده کارش کمتر میشه، یعنی با توجه به اینکه هوش مصنوعی کار کارمندیش، کار روزمرهش کمتر میشه. تکنولوژی اینا همه اینا کمک میکنه اینا که اون چیزی که در واقع بعد از این به کمک انسان میاد سرگرمیه. یعنی به نظر من از اینجا به بعد اگه از من بپرسن که کدوم مارکت در حال بزرگ شدنه، من میگم سرگرمی و تولید محتوا. به خاطر اینکه حالا من میگم همچین از این چیزا، از این جمله های قصار شدش، و من میگم، نه اینکه من بگم، به نظر میرسه که انسان به سرگرمی بیشتر از قبل نیاز داره، چون وقتش آزادتر خواهد بود و دسترسیش بیشتر. این خبر خیلی خوبیه برای کسایی که توی صنعت سرگرمی هستن، که من پادکست رو هم صنعت سرگرمی میدونم، سوشال مدیا رو هم خود سرگرمی میدونم. درسته که درش محتوا باید وجود داشته باشه که معنا پیدا بکنه. به خاطر همین من فکر کنم که بعد از این تعداد کسایی که محتوا تولید میکنن بیشتر میشه، ساخت محتوا راحت‌تر میشه. گرافیستی رو تصور بکن که ما الان باید کاورمون رو بدیم به یه گرافیست درست بکنه، به یه هوش مصنوعی میدیم و این همین الان اتفاق افتاده. بنابراین اون گرافیسته باید برای بقای خودش یه کارهای دیگه‌ای بکنه، باید در واقع یه شکل دیگه‌ای از خلاقیت رو به وجود بیاره که اون دستساز بودن انسان رو حفظ بکنه. این خیلی جمله هیجان انگیزیه که بعد از این توی سالهای پیش رو یه لیبل جدیدی روی کالاها و محصولات میخوره، حالا فرق نداره چه محصولی. مثلا ما میگیم الان دستساز داریم، هندمید داریم، هیومن مید در واقع احتمالاً برچسبیه که به زودی روی محصولات میخوره. اینو انسان تولید کرده و خیلی جالبه. هم روی یوتیوب هم اینستاگرام وقتی میخوای فایل آپلود کنی منتشر کنی، دکمه‌شو گذاشتی که بزنی از AI استفاده شده یا نه. ولی اینکه نه، این انسان ساز بودنه معنای جدیدی داره به خودش میگیره. انگار که یه عده فقط در دنیا دیگه بعد از این مصرف کننده هوش مصنوعی هستن، ولی یه عده‌ای در واقع تولید کننده محصولات انسانی هستن و این خیلی خبر جالبیه. حالا تو صحبتات به این اشاره داشتی از واژه سرگرمی استفاده کردی، برای من خیلی جالبه. زیتاکایی که داریم میگیریم اکثرشون دارم میگم مخاطب فقط برای سرگرم شدن داره ما رو دنبال میکنه. طبیعیه.
اصلا راستش بخوای هاگیر واگیر اینو به من یادآوری کرد که من همه عمرم سعی کردم ترویج علم بکنم، ولی اگر ترویج علم منهای سرگرمی باشه فایده ای نداره. من این همه راجع به خط آبر صحبت کردم، به خودم دیگران یادآوری کردم که رو خط آبر نگه ندارین، ولی وقتی تو هاگیر واگیر گفتم اثرگذار بوده، نه توی تلویزیون و رادیو و برنامه‌های علمی. و این خیلی نوع ارتباط متفاوت سرگرمی بوده، چون هاگیر واگیر بونش سرگرمیه. بریم سمت جمع‌بندی. تو این چند ساعتی که با هم گپ زدیم من کنجکاو بودم ببینم احساسات تو وقتی که از یه رسانه عمومی‌تر فاصله گرفتی و اومدی سمت رسانه مستقل چی بوده؟ چی تجربه کردی واقعا؟ تو دل گفتگوها متوجه شدم که انگیزت از برنامه سازی چیه؟ چجوری داری بهش نگاه میکنی؟ مسئولیتی که به عهده گرفتی در برابرش چیه؟ کنجکاوی کردیم، کشوگذار داشتیم، برگشتیم به گذشته، کودکی تو، مسیری که شروع شد، اومدیم رسیدیم به این نقطه که امروز به عنوان یه تهیه کننده پادکست داری چی کار میکنی؟ چرا اصلا فضای پادکست برات اهمیت داره؟ و از یه جایی به بعد گفتگومون خیلی دلیتر و عمیق‌تر شد. از من سوال کردی به مرگ فکر میکنی، از من سوال کردی به کوزی کورنر چیه و در مورد چند تا تجربه از این دست گپ زدیم. قبل اینکه بخوایم بریم چند تا سوال آخر رو بپرسم، چیزی به نظر جا مونده بخوایم در موردش گپ بزنیم؟ من به هشتگ بازیگوش خیلی فکر میکنم. یه دفعه تو بانک شغل و اینا رو نوشتم بازیگوش، چون اون روزایی بودش که راستش بخوای از تلویزیون اومده بودم بیرون، خیلی میل نداشتم بنویسم تهیه کننده یا مثلا مجری تلویزیون، یا من البته همیشه می نوشتم مثلا ژورنالیست توی فرما، ولی یه دفعه تصمیم گرفتم بنویسم بازیگوش. روزایی بود که خیلی هم حالم خوب نبود، چون به نظرم رسیدش که زندگی کردن نیاز به بازیگوشی داره. اگرم ازم بپرسن که خب دنبت کو، این همه چریدی به عنوان یک گوسفند، دنبت کو، چیز مادی ندارم که بخوام نشون بدم. مثلا ممکنه که با یه بیماری هم خیلی زود از دست برم به دلیل چیز، به دلیل شاید مسائل مالی، ولی من راضیم به خاطر اینکه یه معنی رو ایجاد کردم که در شرایط عادی اصلا در مخیلم هم نبود که یه روزی بتونم این کارا رو بکنم و یه عالمه کاری که دلم خواسته رو کردم. از این بهتر نمیشه. منم همین فرمونم ادامه بدی. امیدوارم. سالم و سلامت. در کنار تو. قربونت. کوزی کورنرت کجاست؟ نزدیکیای مامانم. یعنی چی داره برات؟ آرامش. باورت نمیشه بعد از 40 سال رفتم بغل مامانم خوابیدم چند وقت پیش. اصلا باورت نمیشه مگه میشه؟ فرق داشت؟ خیلی اصلا یه جای دیگه دنیاست. یعنی اصلا باورم نمیشد که من اصلا یه بوی آغوشش منظورته یا کنارش؟ تخت خوابشون تخت یه نفر است دیگه. بعد چند وقت پیش رفتم گفتم که یه خودت برو اون ورد، صبحم بودش و اینا، این بچه‌ای که میرن تو تخت مامانشون، رفتم چپیدم اونجا و کوزی کورنر من اونجاست. چقدر جالب. یه بوی آشنا رو دیدم. بعد من خیلی عادت به این کار، تازه که خب بغل میکنم مامانم ماچ میکنم، ولی اصلا عادت به این که برم تو تختش. انقدر به مامانم خوش گذشت، انقدر به من خوش گذشت، بغلم که خیلی حس خوبی بود. کوزی کورنر من تا ابد اونجاست، حتی اگه من نباشم یا اون نباشه. امیدوارم کسایی که دارنش قدرشو بدونن دیگه. تو داری دیگه؟ آره. رفتی بغل مامانت بخوابی؟ آره. خیلی باحال. من نمیدونم چرا من حالا بچه گربه هم هستم. من اصلا همچین فرصتی کنار گذاشته بودم. چرا من این کار کردم؟ 40 سال آدم نره بغل مامانش بخوابه؟ من یکی از چیزایی که همیشه رو موقع بابام میرفت همین بود دیگه. من خیلی بغلیم. فؤاد میرفت بغل بابام میخوابید، آخرا میرفت تو تختش میخوابید. اوکی بود. بابای من معذب میشه. نمیدونم. بابای من بغلش هم که میکردی بابای من اصلا ما عید به عید ماچ میکردیم. دقیقاً میگفت عید به عید. نمیگفت اصلا. مثلا ماچم که من الان بابام ارث دارم، مثلا ماچ میکنم خیلی خوشم نمیاد از ماچ کردن، هوا رو ماچ میکنم. ولی مثلا فؤاد دیدم میرفتش پیش بابا میخوابیدم، گفتم آخه جا تنگه، میری پیش اون پیرمرد چیکار؟ ولی ته دلم اینه که شاید در آغوش گرفتن چیزی که ما خیلی ازش فاصله میگیریم در فرهنگمون.
اینکه آدم همدیگر میبینن بغل بکنن همدیگر رو، دشمنی ها میره کنار دیگه. یا مگه میشه یا الان اکسیتوسین تو مغز ترشح میشه، حس اعتماده. تو چون مروج علم هم هستی. نه من شنیدم اینا رو، من که بلد نیستم، نه میدونی دیگه، یعنی ولی میدونم تو مغز فعل و انفعالات لذت بخشی رو عالیه دیگه، حس امنیت میده. این دلیل علمیش هم چقدر گردو خوردم حسین، نوش جونه. دمت گرم حسابی، خیلی ممنون، مرسی که به کوزی کورنر اومدی. قربونت برم، متشکرم. همونجوری که میبینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ما با بهترین کیفیت ممکن برای احترامی که برای گوش و چشم شما قائلیم داریم محتوا تولید میکنیم. اگر فکر میکنید این محتوا میتونه برای کسی مفید باشه، ما رو بهش پیشنهاد بدید. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.